صدا هست برادران؟ صدای ما را میشنوید؟ اگر صدا باشد نویسید که صدا هست، تا اینکه درسای خود را انشاءالله با فضل کرم الله سبحانه و تعالی شروع میکنیم از سیرت پیامبر صلی الله علیه و سلم، زندگی نامه پیامبر صلی الله علیه و سلم. صدا هست؟ صدا هست میگوین. خیلی صدا باشد بهترین. اگر نسبت صدا یکم مشکلی ایجاد شد، مشکلی پیدا شد، حتما خبر کنید تا اینکه صداها را مورد نظر قرار بدیم. امروز هم با فضل و کرم الله سبحانه و تعالی ما از این کتاب مبارک سیرت سرور دو جهان صلی الله علیه و سلم با همراهی شمایان خواهیم گرفت. سیرت مبارک صلی الله علیه و سلم، زندگی نامه او، در بیان زندگی نامه او صلی الله علیه و سلم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله، اما بعد. ما در درس گذشته از زندگی نامه پیامبر صلی الله علیه و سلم در نقطه دوم که قرار گرفته بودیم، علامت های پیش از نبوت. اولا خلاصه آنچه که ما درس گرفته بودیم بیان می نماییم، بعد داخل می شویم بر درس نو. و درس دوم از زندگی نامه پیامبر صلی الله علیه و سلم در بیان علامت های پیش از نبوت صحبت کرده بودیم و همچنین حادثه بنیاد کعبه و داوری رسول صلی الله علیه و سلم داوری او صلی الله علیه و سلم بین قریش در بیان گذاشتن سنگ و همچنین خبر دادن کاهنان عرب و علمای یهود و راهبان نصارا بر آمدن رسول صلی الله علیه و سلم و همچنین آگاه کردن یهودیان از آمدن رسول الله صلی الله علیه و سلم. و قسمت سوم که ما درس گذشته صحبت کرده بودیم از برگزیده شدن پیامبر صلی الله علیه و سلم بر مبعوث به پیامبری و اولین دعوت آن که دعوت پنهانی بود و اولین چیزی که با آن رسالت رسول صلی الله علیه و سلم آغاز یافت رؤیاهای خوابهای صادق بود، خوابهای راستین. اینکه بیان کرده بودیم که سنگها حتی درختها بر او صلی الله علیه و سلم سلام میگفتند و همچنین صحبت کرده بودیم آغاز نزول جبرائیل علیه السلام و رسول صلی الله علیه و سلم با خدیجه با آنچه که از واقعه هایی که بر او در غار حرا رخ داده بود بین او صلی الله علیه و سلم و بین جبرائیل علیه السلام گذشته بود، نقل کردن او صلی الله علیه و سلم بر خدیجه و همچنین خدیجه رضی الله عنها رفتن خدیجه نزد ورقه بن نوفل و همچنین حادثه رسول الله صلی الله علیه و سلم که به ورقه نقل کرد. سپس صحبت کرده بودیم آغاز نازل شدن قرآن بر اقرا و اسلام آوردن خدیجه بنت خویلد رضی الله عنها و بعد این که سوره اقرا نازل می شود یک چند مدت توقف شدن وحی، قطع شدن وحی، مدت وحی و سپس نزول سوره ضحی و آغاز فرض گردیدن نمازهای 5 وقته
یا که معین کردن وقتهای نماز از جانب جبرائیل علیه السلام و ادا کردن نمازهای 5 وقته در وقتهایش و همچنین ذکر اسلام علی ابن ابی طالب، اولین مرد از کودکان اسلام آورد، و همچنین ذکر اسلام آوردن زید ابن حارثه، دومین شخصیت، و سپس ذکر اسلام آوردن ابوبکر صدیق بود رضی الله عنه. و سپس ابوبکر صدیق هنگامی که اسلام آورد، پس دوستان ابوبکر صدیق پی هم وارد اسلام شدند. این موضوعاتی بود که ما درس گذشته با همراهی شمایان گرفته بودیم. اما امروز باشد موضوع درس ما الدعوت الجهریه، دعوت آشکارا، دعوت جهری، یعنی آغاز شروع شدن دعوت رسول صلی الله علیه و سلم آشکارا صحبت خواهیم کرد. می‌فرماید که مبادات رسول الله صلی الله علیه و سلم قومه و ما کان منهم، یعنی که بر سر دعوت آشکارای رسول صلی الله علیه و سلم، هنگامی که دعوت آشکارا کردند و رسول الله صلی الله علیه و سلم از جانب این قریشیان کافران مکه واکنش های نشان دادند، زوراوری های نشان دادند، خودنمایی های نشان دادند. همین است که ابن اسحاق می‌فرماید ثم دخل الناس في الاسلام ارسالا من الرجال والنساء حتى فشى ذکر الاسلام بمکه. ابن اسحاق میگوید که پس مرد و زنان بسیاری به اسلام پیوستند، داخل اسلام شدند، وارد اسلام شدند، گروه گروه با تدریج، تا اینکه نام اسلام در مکه مکرمه، تمام مکه مکرمه را فرا گرفت، صدایش بلند شد و مردم از اسلام سخن میگفتند، سخن میراندند. هنگامی که دعوت جهری آشکارا شروع شد. و میفرماید که سپس الله متعال بر رسول الله صلی الله علیه و سلم امر کرد. چی امر کرد؟ یعنی آنچه را که از جانب او سبحانه و تعالی بر محمد وحی شده است، این وحی را دیگر پنهان ندارد، بلکه آن را آشکار نماید. فرمان الله آمد، دعوت آشکارا، و مردم را به دین الله سبحانه و تعالی بخواند، دعوت نماید صلی الله علیه و سلم. هنگامی که این وحی الهی بر او صلی الله علیه و سلم فرود آمد، دیگر دعوت آشکار شد. و مدت طبق روایت های صحیح تقریبا 3 سال رسول الله صلی الله علیه و سلم اسلام را پنهانی پیش می برد، دعوت های پنهانی داشت صلی الله علیه و سلم، تا آن دمی که الله سبحانه و تعالی فرمان داد که دینش را دیگر آشکار کند. دیگر زمان آن رسیده است که ای محمد تو دین را آشکار نمایی در بین مردم، دیگر یگام جای پنهانیش نیست. و آن وقت بود که سخن فرمان الله سبحانه و تعالی فرود آمد و فرمود فاصدع بما تؤمر و اعرض عن المشرکین. ای محمد صلی الله علیه و سلم، آنچه را که به آن امر میشوی دیگر آشکار بگوی، آشکار کن. دیگر زمان آن رسیده است که اسلام به تمام جهانیان دیگر برسد، به تمام مردم برسد. و فرمود و اعرض عن المشرکین، و از مشرکان روی بگردان، از مشرکان روی بگردان. پس این نقطه ما و شما را وادار می نماید که حق باید همیشه در همه جا آشکار بگردد، و بسته بر زمان و مکان، حالت انسان. و از مشرکان انسان همیشه در هر جایی که باشد روی بگرداند. اولین فرمان به سوی رسول صلی الله علیه و سلم. و همچنین الله فرمود و انذر عشیرتک الاقربین. این آیه هم تأکید می نماید. الله فرمود به سوی پیامبر که ای محمد صلی الله علیه و سلم، خویشاوندان نزدیکانت را بین بده،
هنگامی که انسان حق را فهمید به سوی حق ره سپار شد، پس به این آیه کریمه این فرمانی که الله به سوی پیامبر نازل کرد از نزدیکان خود شروع نما گفت. نزدیکان خود را به سوی این دعوت کن، آنها را بین بده، آگاهشان کن. و فرمود واخفض جناحك لمن اتبعك واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنین. ای رسول، بال مهربانیت را، بال و پرت را، یعنی که مهربانیت را برای مؤمنانی که تو را پیروی کردند فرو بیانداز. با آنها با مؤمنان مهربان باش. این فایده دیگر است که ما بین همدیگر باید مهربان باشیم. امروز این زندگی نامه رسول الله صلی الله علیه و سلم را خوانده ایستادیم که تا که با آن عمل کننده باشیم. پس باید نسبت مؤمنان ما فروتن و مهربان باشیم. و سپس الله فرمود فَإِنْ عَصَوْكَ فَقُلْ إِنِّي بَرِیءٌ مِمَّا تَعْمَلُونَ. اگر آنها تو را نافرمانی کردند ای رسول صلی الله علیه و سلم، بر آنها بگو. چی بگو؟ اینی بریء مما تعملون، من بیزار هستم، من براءت میجویم از آن چیزی که شما انجام میدهید. هنگامی که این آیه های مبارکه نازل شد، در دعوت دیگر آشکار شد. حقیقت دیگر در بین مردم پنهان قرار نگرفت، همه چیز آشکار شد. همه چیز دیگر رنگ دیگر گرفت. قال ابن اسحاق میفرماید و کان اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم اذا صلوا. اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که میخواستند نماز بخوانند، نماز بگذارند، ذهبوا الى الشهاب، به سوی دره ها، به سوی دامنه های کوه ها اطراف مکه قرار داشتند، به آنجا میرفتند، در آنجا نماز میگذاشتند. به خاطر چیست؟ تا از قومشون پنهان بمانند، تا قوم این رو نفهمد. نمازشون رو مخفی ادا میکردند، پنهانی. و یک روزی بود که سعد ابن ابی وقاص رضی الله عنه با گروه از صحابه در یکی از دره های مکه نماز میگذاشتند. در یک از دره های مکه نماز میخواندند که یک ناگهانی بود که یک چند نفر، یک چند تن از مشرکان به آنها واخوردند. از آنجا میگذاشتند که اینها را دیدند در حالت نمازخوانیشان. با آنها روپرو شدند. هنگامی که صحابگان کرام رضی الله عنهم را دیدند که در این حالت هستند نماز میخوانند، به آنها ایراد گرفتند، آنها را سخن کردند، مسخره کردند، پس زدند. برای چی این عمل را انجام میدهید؟ رکوع میکنید، سجده مینمایید، چرا این کار انجام میدهید؟ همین است که این نقطه ما را وادار میکند که هنگامی که انسان به سوی حق ره سپار شد، حقیقت دین را فهمید، شاید از نزدیکان خود این گونه سخنان را بشنود، اما باید خسته نباشد. این هنگام بود که بحث با همراهی صحابگان و این مشرکان کعبه مکه بالا شد، بلند شد، صداها بلند شد، بین آنها جنگ و کشمکشی گردید، در حالی که اینها حتی در بیابان بیرون از کعبه نماز میخواندند. و در اینجا بود که سعد ابن ابی وقاص که یک کارچه داشت که از استخوان ساخته شده بود، از استخوان شتر، به یکی از آنها یک ضربه زد، به یکی از مشرکان یک ضربه زد و مشرک رو زخمی کردند. و این حادثه بود اولین خونی که در راه اسلام ریخته شد. اولین خون در راه اسلام ریخته شد. قال ابن اسحاق میفرماید که فلما بعد رسول الله صلی الله علیه و سلم قومه بالاسلام، پس از آن که رسول الله صلی الله علیه و سلم دین اسلام را آشکار نمود و دعوت را به قومش رسانید،
چگونه که الله سبحانه و تعالی او را بر این امر فرمود و فرمان داده بود، قومش از او صلی الله علیه و سلم دوری ننمودند، دوری نکردند و بر او مخالفتی هم نمیکردند. بر پیامبر صلی الله علیه و سلم تا آن زمانی که او صلی الله علیه و سلم از خداهای این مشرکین براءت جست، بیزاری جست، آنها را سرزنش کرد، بت‌های آنها را، قوم پرستی آنها را و پیروی از بابایانشان هنگامی که محکوم کرد، این بود که آنها برخواستند و بر ضد محمد صلی الله علیه و سلم یکتا و یکجا شدند. از اینجا برمی آید که انسان هنگامی که به سوی حق دعوت می نماید، اگر انسان به سوی توحید و سنت دعوت نمود، دشمنش زیاد می شود. اما فقط خودم بگی، حال خود رو نظر نمایی، کسی به تو کاردار نیست. مثل صوفیانی که صوفیای کازی هستند، جز عبادت‌های باطل خود دیگر کار دیگری ندارن. نه یک دعوت است، نه یک توحید است، نه یک سنت است، فقط گمراهی خودشون. کسی برای آنها کاردار است؟ بلکه آنها رو دستگیری میکنن بود در این گمراهیشون. اما واسه حق دعوت کرده، حتما تو رو به بالای تو این شکنجه ها می آید. از این نقطه سیرت ما این فایده را میگیریم. و هنگامی که این کار را انجام داد، مردم با او سخت ناراحت شدند. نه که هنگامی که بت‌های آنها را انکار کرد، خدایان آنها را انکار کرد، ما از پدرانمان پیروی می‌نماییم گفته آنها را انکار کرد. در اینجا بود که مردم از او سخت از صلی الله علیه و سلم ناراحت شدند، مخالفتش کردند، با او با مخالفت پرداختند و در نهایت ضد او اتفاق شدند. ضد او صلی الله علیه و سلم این مشرکان اتفاق شدند، اتفاق کردند. بغیر آنهایی که الله سبحانه و تعالی بر آنها نعمت اسلام را داده بود، بزرگترین نعمت. و در این وقت آنها صحابگان کرام که اسلام را پذیرفته بودند خیلی کم بودند، اندکی بودند و مقابلیت نشان داده هم نمیتونستند و پنهانی فعالیت میکردند. صحابگان کرام رضی الله عنهم. ابو طالب که عمک رسول الله صلی الله علیه و سلم بود، او را حمایت میکرد، صلی الله علیه و سلم را همچون یک سپر در برابر این دشمنان قرار گرفته بود، از او دفاع مینمود، جانبداری او صلی الله علیه و سلم را میکرد و قدم میزد. رسول الله صلی الله علیه و سلم بر امر الله سبحانه و تعالی ثابت مانده بود. سخن هیچ کسی را از این باطلان گوش نمی انداخت. در حق چنان ثابت مانده بود که هیچ کسی او را از این راه زده نتوانستند. دین خود را آشکار کرد و هیچ کس و هیچ چیز او را از این دعوت حق باز نداشت، صلی الله علیه و سلم. پس این نقطه فایده میگیریم که انا همین گونه ما هم در دعوت در سوی حق باید همین گونه مستحکم باشیم. و هنگامی که قریشی ها دیدند که پیامبر الله صلی الله علیه و سلم به آنها توجه نمی کند، آنها را اهمیت نمی دهد و از گفته هایشان پروا هم ندارد و از به اینکه تهدیدهای آنها هیچ هراسی هم ندارد، صلی الله علیه و سلم بر او مخالفتی کردند. به خاطر چی بود؟ به خاطر آنکه بت‌های آنها را دشنا می‌کرد، بت‌های آنها را سرزنش می‌داد، از بت‌های آنها، از خدایان باطل آنها بیزاری جست، بت‌های آنها را عیب‌جویی می‌کرد، خدایان آنها را عیب‌جویی می‌کرد. برای همین تا این هنگام اگر انسان در راه مستقیم باشد و اگر که از کفر و شرک اگر که براءت نجوید، در کفر و شرک سخن نگوید، مردم به تو کاردار نیست، تو دوستی آنها هستی، تو را پیشوای خود قرار میدهند. برای همین هر پیشوای ضلالت یکی است، با همراه آنهاست، با همراه طاغوتان است، مرتبه و جایگاهی دارد.
ولیکن حق را گفتی، انا همین گونه چیز اعتراض ها از هر جو پیدا می شود. آنگاه دیدن این مشرکان که ابو طالب عمک رسول صلی الله علیه و سلم بر محمد محبت دارد، یک حمایت سخت را نسبت او صلی الله علیه و سلم کرده ایستاده است و اجازه نمیدهد که به محمد نزدیک شوند که او را آزار بدهند و هیچ وقت راضی نبود که محمد صلی الله علیه و سلم را به دست این مشرکان بدهد تا که سبب آزارش بگردند. این هنگام بود که گروه از بزرگان قریش به نزد ابو طالب آمدند، کلانهای قریش که از جمله آنها عتبه ابن شیبه، ربیعه ابن ابی شمس، عبد شمس، ابو سفیان ابن حرب، اسود ابن مطلب، ولید ابن مغیره و غیرها، یا کسانی که مانند اینها سردان و بزرگان بودند، بر سفر برآمدند، یعنی که به نزد ابی طالب رفتند که در خانه ابی طالب رسول الله زیر حمایه او شخص بودند، عمکش بودند. و هنگامی که آنها نزد ابی طالب آمدند تا او را وادار بسازند که محمد صلی الله علیه و سلم را از این دعوتش باز بدارد، رسول را از دعوتش باز بدارد، قالو بر ابو طالب گفتند یا ابا طالب، ای ابو طالب، این ابن اخیک قد سب آلهتنا، ای ابو طالب، به درستی که این جیانت محمد خدایان ما را دشنام داده ایستاده است، حقارت میکند، آنها را پس میزند، دین ما را عیبجویی کرده ایستاده است، ما را بی خیرت و بی عقل گفته ایستاده است، پدران ما را، گذشتگان ما را گمراه میشمارد. این بزرگان در نزد ابو طالب شکایت دارند و گفتند که پس یا اینکه او را از سخنگویی نسبت ما باز دار، که نگوید این سخنان را نسبت ما و الهه های خدایان ما، یا بر ما اجازت بده که ما خودمان با او روپرو شویم، با محمد صلی الله علیه و سلم روپرو شویم. برای چی این گپ رو نزد ابو طالب گفتن؟ زیرا که ابو طالب هم در اصل از دین آنها با دین آنها بود، در دین آنها بود. برای همین گفتن که زیرا در اصل تو هم در دین خود پیروی میکنی، از دین خود پیروی میکنی، با دین خود پیروستی و تو هم برخلاف عقیده و گفته او هستی، پس بگذار که ما از او کفایت کنیم، یعنی که کار او را حل کنیم. و این هنگامی که ابو طالب با آنها با نرمی سخن گفت، با نرمی با آنها سخن گفت، با آنها پاسخ داد با سخن نیک و مهربانی. و در این هنگام آنها از پیش ابو طالب برگشتند، با خانه خود برگشتند. فمضى رسول الله صلی الله علیه و آله علی ما هو علیه. این هنگام بود که رسول الله صلی الله علیه و آله با استواری در دین خود قدم میگذاشت، دعوت میکرد، دعوتش رو ادامه میداد، دین الله رو آشکار میساخت در بین مردم. یک مدت نگذشته بود که نیزا و کشمکشی و دشمنی میان او صلی الله علیه و سلم و مشرکان شدت گرفت، سخت شدن گرفت، دشمنی بین حق و باطل، و مردم نسبت به یکدیگر دشمن شدند و نسبت همدیگر نفرت پیدا کردند. و قریش در میان خود بسیار نام رسول الله صلی الله علیه و سلم را نامش را به زبان می آوردند. هر مجلس می نشستند از پیامبر صلی الله علیه و سلم سخن بود، کار محمد را چگونه حل کنیم، چگونه پیش راه دعوت او بشویم.
و از او صلی الله علیه و سلم بسیار این مشرکان لبریز غضب شده بودند. کاسه غضب آنها دیگر لبریز شده بود، دیگر خود را بازداشت نمیتوانستند و یکدیگر رو در این مجلس هایشان، در این کار و فعالیتشان، این مشرکان بر ضد محمد صلی الله علیه و سلم یکدیگر رو شورش می‌پرداشتند با سخنانشان، تا که دشمنیشان نسبت این دین و نسبت این رویه باز بیشتر و زیادتر بگردد. و در نهایت بار دیگر گروه از بزرگان قریش جمع شدند و نزد ابو طالب آمدند. فقالوا له، و بر ابو طالب گفتند یا ابا طالب، ای ابو طالب، ان لك سنا و شرفا و منزلتا فینا. ای ابو طالب، به درستی که تو شخصی هستی که سالمند، یکی کلان سال هستی، چون کلان سال ها مورد احترام ویژه‌ای داشتند خاصه. ای ابو طالب، تو با عزت هستی، تو صاحب منزلت هستی در میان ما، قدر منزلت جایگاهی داره در میان ما. سنی ابو طالب گفته ایستادن و این نه به درستی که ما الکی نزد تو آمده بودیم و آمدیم تا از جیانت بخواهیم که دعوتش رو باز دارد، یا اینکه تو رو به ما بسپاری، بر ما بدهی محمد رو، تا که ما کاری وی رو حل نماییم. و سنی ابو طالب گفتن سوگند به خدا، سوگند به الله که ما دیگر صبر نداریم، صبر ما، طاقت ما طاق شد، دیگر ما صبر و تحمل دشنام این خدایان رو نداریم و صبر و تحمل پسزنی این پدران رو نداریم. از به عقلگویی، از کمخیردی، از عیبگیری، از عیبجویی خدایانمون دیگر میخوایم دفاع نماییم. وقتی دفاع رسیده است، تا آن دمی که تو رو با ما بسپاری یا او رو باز داری از این دعوتش. اگر تو این دعوتی ما رو، این هنگام که آمدیم که میخوایم تو رو باز بداری یا که وی رو با ما بسپاری، اگر که تو سرکشی نمایی، با تو خواهیم جنگید، با تو می جنگیم. تهدیدها هم کردن با سوی ابو طالب تا اینکه یکی از این گروه، دو گروه هلاک بگردد، یا ما هلاک میگردیم یا که شما هلاک میگردین. شدت گرفت دعوا، بگیم که زوراوری آنها. بعد اینکه این سخنان را گفتن و از نزد ابو طالب برگشتن بر خانه های خود و این سخنها را هنگامی که ابو طالب از این مشرکین شنیدن، بر قلب ابو طالب سخت گران شد، سخت شد که جنگ شود در اینجا، کشتار شود و غیر از این. دید که قومش دیگه او را دشنا میگیرن، دشنا میدهن، دشمن گرفتن او را و میخوان که همه مناسبت ها را با ابو طالب قطع کنند. اما از جانب دیگر نمیتوانست که این جیانش را ترک نماید، نمیتوانست که جانبداری او را هم نکند. و میگفت که نمیتوانم رسول الله صلی الله علیه و سلم را تنها گذارم، نمیتوانست او را تنها بگذارد، چون یتیم بود صلی الله علیه و سلم. این هنگام بود که در این میانی سختی دل و مخالفت قومش و همچنین محبت چقوری بر پیامبر صلی الله علیه و سلم که غرق داشته بود، سپس ابن اسحاق می‌فرماید که حدثني يعقوب ابن عقبه ابن مغیره، یعقوب ابن عتبه ابن مغیره ابن اخنس به من نقل کرده که از کسی شنیده بود، از کسی شنید
وقتی قریشی ها بس این سخنان رو به ابو طالب گفتن و ابو طالب بر ابو طالب این سخنان گران آمد، سخت آمد. و این هنگامی که رسول الله صلی الله علیه و سلم را فرا خواند، او را دعوت کرد ابو طالب به نزد خودش و گفت ای جیانم، قومت نزد من آمدند و چنان گفتند. سخن را بر محمد صلی الله علیه و سلم گفت مانند همان چیزهایی که بیان کردیم قومش گفتند. و سپس ابو طالب گفت که ای محمد، پس بر من و بر خودت رحم کن، بر من و خودت رحم کن و بر دوش من برگردن من چیزی رو نگذار که توان آن را نداشته باشم. سخنانش معلوم است دیگر. و رسول الله صلی الله علیه و سلم این هنگام فهمید و پنداشت شاید عمکش از یاری کردنش دست بکشد یا دست میکشد یا میخواهد او صلی الله علیه و سلم را به دشمنان بسپارد. از سخنان عمکش این را فهمید و درک نمود که دیگر عمکش قوت دفاع کردن و پشتیبانی از او صلی الله علیه و سلم را ندارد. فقال رسول الله، این هنگام که رسول الله گفت یا عمی، گفت ای عمکم، والله لو وضع الشمس في يميني والقمر في يساري، گفت ای عمک، قسم به الله، سوگند به الله، اگر آفتاب را در دست راست من بدهند و ماه را در دست چپم بدهم، این امر و این دعوت الله را هرگز و هرگز ترک نمی کنم. صلی الله علیه و سلم یک جواب قطعی داد، جوابی که این را هیچ کس منتظر نبود. قسم به الله، سوگند به الله، اگر آفتاب را در دست راستم بدهم این ناممکن است، اگر ماه را در دست چپم بدهم این کار تماما ناممکن است. من این امر و این دعوت رو هرگز ترک نمی کنم. خیال شما دیگر راحت باشد ای عمک. اگر من رو میگذاری، اگر من رو میسپاری، پس من حمایتگر غالب توانایی دارم، پروردگار عظیم و شان. و فرمود رسول صلی الله علیه و سلم تا آن دمی که من این امر و این دعوت رو نمیگذارم، تا آن دمی که الله غالب و قادر و توانا این دعوتش رو غالب بگرداند، پیروزش بگرداند، یا من در این راه به هلاکت میرسم. صلی الله علیه و سلم میگوید یا من در این راه به هلاکت میرسم و هرگز این رو ترک نمیکنم. و این هنگام بود که اشک مبارک رسول الله صلی الله علیه و سلم جاری شد، گریه کرد. سپس از نزد عمکش برخاست و رفت. هنگامی که از جایش خست و به راه برآمد صلی الله علیه و سلم، به راه افتاد، ابو طالب او را صدا زد، گفت برگرد، برگرد ای پسر عمکم، ای پسر عمکم، ای محمد برگرد، بیا به نزدم. و پیامبر الله صلی الله علیه و سلم این هنگام برگشت و ابو طالب بر او گفت بیرو ای جانم، بیرو، بیرو، هر چی میخواهی بکن، هر چی میخواهی بگو و انجام ده، چیکار میکنی کدنگیر. سوگند به الله، قسم به الله، من هرگز تو رو دستی کم نمیسپارم، با کسی تو رو نمیسپارم و هیچ وقت تو رو ای محمد تنها نمیگذارم. بکن هر چی میکنی، دعوت کن هر چی دعوت مینمایی. و صلی الله علیه و سلم بود که باز قوت گرفتن صلی الله علیه و سلم. قال ابن اسحاق میفرماید که ثم ان قریشا حين عرفوا ان ابا طالب قد ابى خذلان رسول الله صلی الله علیه و سلم، وقتی که قریش مطمئن شدن، باور کامل حاصل کردند که ابو طالب از یاری رسول الله صلی الله علیه و سلم دست نمیکشد و دست کشیدنی نیست
و او صلی الله علیه و سلم رو به هیچ کسی هم نمی سپارد، بلکه آماده است که در این مسئله با این قریشان راه جدایی را اختیار نماید، راه بین اینها راه دشمنی را اختیار نماید، ولی که پیامبر به دست آنها نمیسپارد. این هنگام بود که این قریشیان یک فکری رو در سر خود گرفتند، یک نقشه رو در سر خود پیدا کردند و نزد ابو طالب آمدند. اماره ابن ولید ابن مغیره که جوان زیبا و توانا قدرتمند از قریشی ها، آن را به خود آوردند. این اماره ولی ابن مغیره رو، فرزند ولی ابن مغیره رو، به روایتی که ابن اسحاق میگه که به من رسید، گفتند ای ابو طالب، این از اماره ابن ولید، جوان زیبا، به زیبایش شهرت داشت در بین قریش، زیباترین قریشی ها بود. این رو بگیر، این اماره رو بگیر، این رو با خود بگیر، از عقل و از قوت و استفاده بر، او رو همچون پسر خود بگیر. او از آن توست، این اماره از آن توست، بگیر این رو، اما پسر برادرت رو بر ما بده، عوض، یعنی در عوض پسر برادرت محمد صلی الله علیه و سلم را بر ما بده. و این اماره با این زیباییش، با این قوتش با تو در کار می شود و همچون در دین تو است، ولی که محمد رو بر ما بده که در دین تو نیست، بده او را بر ما بسپار. این محمدی که میون قوم تفریقه انداخته شده است، ما بین دین خود و دین تو مخالفتی کرده ایستاده است و این فکر اندیشه مردم رو پس شمرده ایستاده است. او رو به ما بسپار تا او رو بکشیم. این رو بگیر، اماره رو بگیر، ولی که محمد رو بده تا که ما محمد رو بکشیم. این جوان بگذار پسر تو باشد در عوض. یعنی قال ابو طالب، این هنگام که ابو طالب گفت والله، قسم به الله، قسم به الله، سوگند به الله، این چی پیشنهادی بد است و این چی پیشنهادی ناشناس است. آیا میخواهید که پسر شما را من بگیرم و او را، این پسر شما را برای شما پرورش کنم و در خود نگاه دارم، ولی پسر خود را، جیانم را بر شما بسپارم که شما آن را بکشید؟ قسم به الله هرگز این حادثه نخواهد شد، این کار هرگز نمی شود. و این هنگام بود که مطعم ابن عدی ابن نوفل ابن عبدالمناف ابن قصی گفت قسم به الله ای ابو طالب، قسم به الله، قومت در حقش مردانوار رفتار کردند، یعنی در حق پیامبر در حقش مردانوار رفتار کردند. این سخن گفت. این قوم تو سعی کوشش دارن تا مصیبتی که از جانب محمد، این دشواریایی که بر بالای اینا آمده است، این رو چه بنمایند؟ برطرف بسازند. و گفت که ابن قیس، من میبینم که ولی تو هیچ پیشنهاد آن رو نمیپذیری، قبول نمیکنی. و این هنگام بود که ابو طالب با مطعم گفت نه، قسم به الله، آنها به انصافی کردند، بر این حکم ظالمانه خود به انصافی کردند، اما تو ای مطعم گویا قرار دادی که مرا خیانت کنی و بر ضد من با کمک آنها ببرایی، پس هر چی میخوایی کردن گیر، هر چی میخوایی کردن گیر. و هنگامی که این سخنها بین آنها رفت، وضعیت در آن را شدت گرفت.
وضعیت در آنجا شدت گرفت، علاقه ها قطع شدند، آتش دشمنی در آنجا برافروخت و مردم روی راست بر ضد او مقابلگی نشان دادند، مخالفتی نشان دادند. سپس ذکر ما فتنت به قریش المؤمنین و عذبتهم على الایمان. و اینجاست که ذکر آنچه که قریش چگونه مؤمنان را عذاب دادند و چگونه بر مؤمنان عذاب شکنجه را آوردند و فتنه کردند برای مؤمنان در ایمانشان. قال ابن اسحاق میگوید که ثم ان قریشا تذامروا بینهم على من في قبائل منهم من اصحاب رسول الله صلی الله علیه و آله الذين اسلموا معه. پس از اینکه قریش در میان خود مشورت کردند، گفت و شنید نمودند که با آن مسلمانانی که از هر قبیله با رسول الله صلی الله علیه و سلم اسلام آوردن ایمان آورده بودند چگونه مناسبت کنند، چگونه با این مسلمان ها رفتار نمایند. بین همدیگر مشورت کردند. هر قبیله قریش بر آن مسلمانان که از اهل قبیله خود بودند برخستند، آنها را عذاب و شکنجه کردند و بر آنها هیچ رحمی هم نمی کردند. تلاش میکردند که اینها را از دین محمد برگردانند با عذاب و شکنجه. اما الله سبحانه و تعالی پیامبرش را از آزار آنها محافظت میکرد در این هنگام با واسطه عمکش ابو طالب. اما آن مردمی که اسلام آورده بودند از هر قبیله مورد عذاب و شکنجه خیلی دهشتناک قرار گرفته بودند. و هنگامی که ابو طالب دید که قریشی ها با بنی هاشم و بنی مطلب چگونه دشمنی پیشه کردند، چگونه دشمنیشون آشکار شد، از جایش برخاست و همه خانواده خود را دعوت کرد، فرا خواند و بر همه آنها این ابو طالب گفت که این هنگام رسیده است که ما از برای حمایه رسول الله صلی الله علیه و سلم و حفظ او و دفاع از او شروع نماییم، چون شدت گرفت. پس آنها همگی گردی هم جمع شدند و او صلی الله علیه و سلم را یاری دادند و دعوتش را پذیرفتند بجز ابو لهب که دشمن الله بود و جانب الله لعنت شده بود. ثم ان ولید بن مغیره اجتمع الیه نفر من قریش. این هنگام بود که حیران ماندن ولید ابن مغیره در این تفسیر کلام الله سبحانه و تعالی که نازل شد. ابن اسحاق میگوید که بعداً ولید ابن مغیره با گروهی از قریش جمع شدند که در این هنگام این ولید ابن مغیره یک مرد سالخورده بود و از بزرگان این قریش هم بود و این وقت هم موسم حج فرا رسیده بود، وقتی حج حاجیان فرا رسیده بود. این هنگام بود که ولید گفت، چی گفت؟ گفت ای گروه قریش، ای قریشیان، موسم حج فرا رسیده است، موسم حج فرا رسیده است و گروه ها و قبیله های عرب به سوی شما می آیند، بر آنها مصلحت داده شده است. پس مادامی که وقت حج رسیده است و مردم از تمام گوشه و کنار دنیا به سوی حج می آیند
و گفت که آنها الکی از این همشهریتون، یعنی که محمد صلی الله علیه وسلم، البته که شوندگی هستند، که کسی برآمده است، کسی دعوت رو شروع کرد از بسوی اسلام. و گفت که این ولید که پس این هنگام یک نظر و یک اندیشه متحدانه، اینکه به یک نظر، به یک اندیشه، به یک اتفاق بیایید، برای او اختیار نمایید، در اینجا دیگر اختلاف نکنید. چون در موسم حج مردم بیشتر می آمد، هر کس آمدن گیرد با از این دعوت، این با خبر شدن گیرد و به دیگر جاها این رو بکشونن. گفتن یک به یک اتفاق بیایید که بعضی از شما سخن بعضی از دیگر رو مخالفت ننمایید، همه در یک سخن باشد، همه یک سخن رو بگویید. به خاطر چیز؟ تا اینکه وقتی که مردم و حاجی ها می آیند، یک کس یک سخن بگوید، دیگر سخن بگوید، گفته هایش می یک دیگر رو انکار نکند، به یک اتفاق بیایید. و آنها بود که گفتند پس ای ابو شمس، یک ولید، ابو شمس، خودت بگو چی پیشنهاد داری، چی اندیشه ای داری، بر ما بگو. ولید گفت نه، شما بگویید، من میشنوم. و آنها گفتند میگوییم که او کاهن است. ولید گفت نه، سوگند به الله، او کاهن نیست. ما کاهنان را خوب میشناسیم، کاهنا کی هستند. و گفت این سخنانش نه مانند زمزمه کاهنان است، نه مثل سخنان شاعران است، نه مثل سخن کسی است. آنگاه گفتند پس بگید او را دیوانه میگوییم. گفتند نه، او دیوانه نیست، سوگند به الله او که دیوانه نیست. ما دیوانه ها را دیده ایم، دیوانه ها را میشنویم، میشناسیم. این محمد نه وسوسه دیوانگی دارد، نه میلرزد. آنها گفتند میگوییم که وی شاعر است. بر کی میگویند؟ به آن مردمی که باید حج بیایند میگوییم که وی شاعر است. گفت نه، او شاعر نیست، ما تمام انواع شعر را میشناسیم، ما تمام نظم و قافیه رو میدونیم، وزن کوتاه، وزن طولانی، همه این رو هم میدونیم. و این قرآنی که محمد آورده است هیچ شکل به شعر ندارد. گفت آنها گفتند پس میگوییم که او جادوگر است. میگوییم که او جادوگر است. ولید گفت نه، او جادوگر هم نیست. با جادوگران نشستیم و جادوهای آنها را هم دیدیم. این نه مانند آن نفسکشان است، صف کننده ها، نه مانند آنهاست، نه در گیره ها می دمد، این کار را انجام نمی دهد. آنها گفتند این قریشی ها. پس چی بگوییم ای ابو شمس؟ اینکه ولید، در این هنگام بود که ولید گفت سوگند به الله سخن او قرآن شیرینی دارد. قسم خود در بین مردم که تمام کلانه قریش نشسته است، گفت قسم به الله که سخن محمد یک شیرینی دارد، یک لذت دارد، یک ریشه اش پرثمر است. و میوه اش شیرین است. و شما هر چی که میخواید به او بگویید همه این نسبت باید دروغ است. شایسته نیست که باید بر این سخنها گفته شود، به این لقب ها
گفته شود. اگر شما این سخنها را بگویید در بین مردم، وای شاهیر است، وای دیوانه است، وای کاهن است، مردم که از این چیز با خبر هستند سخن شما را دروغ می شمارند و دروغ بودن شما آشکار می گردد. و گفتند که بهترین نظر شما این است که بگویید او جادوگر است و با سخن آمده است که با جادوی آمده است که جادویی میکند، جادویی که میانی پدر پسر، میانی برادر، میانی مادر، میانی مرد و زنش جدایی می اندازد، میانی خشتبار جدایی می اندازد با این سخنش. و آنگاه بود که آنها در این مجلس خود با این سخن اتفاق کردند و از نزد ولید پراکنده شدند همگی. و سپس هر یکی آنها در این راههای مکه می نشستند و هنگامی که مردم از برای حج می آمد، هر کس را که از حج می آمد به نزد او می گذاشتند، به نزد او می رفتند و از محمد صلی الله علیه و سلم، از محمد صلی الله علیه و سلم اون حاجیان را می ترسانیدند و برای حاجیان سخنان دروغ می گفتند و در قلب حاجیان ترس و وحشت را می انداختند. چونه که امروز هم هست نسبت منهج صحیح، عقیده درست، بنا سلفی ها، وهابی ها، نمیدونم دیگر چیزها، مردم را از راه حق چکو میکنن، میخوان دور بسازن. این گونه طایفات حاضر هم هست، پیروان انامین، مشرکین صفت میکنن تا که مردم از نو بگریزد، فرار نماید. در حال کلمه سلف اگر ما بگیریم در لغت عرب چی است؟ گذشتگان است، صحابگان این رو میگن. نه که مردمی که این کلمه رو نمیفهمن، فهمو در فتنه آنها گرفتار میشوند. الله همه ما رو از هر گونه فتنه های نجات بخشد. و این هنگام بود که الله متعال برای ولید ابن مغیره و در خصوص انامین حادثه آیه های را نازل کرد، آیات های را نازل کرد. ذرنی و من خلقت وحیدا، بگذار مرا با آن کس که او را تنها آفریده است. و جعلت له مالا ممدودا، و بر او مال و فراوان، دارایی فراوان دادیم. و بنین شهودا، و بر او فرزندان و همراهان، همصحبتان دادیم، عطا کردیم. و مهدت له تمهیدا، و برای زندگی را آسان گردانیدیم. ثم یطمع ان ازید، سپس او طمع دارد که باز بیشتر از او بدهیم. کلا انه کان لآیاتنا عنیدا، نه هرگز چنین نیست، او در حق آیاتهای ما سرکشی کرده، سرکش است. سأرهقه صعودا، پس او را برنجی سخت گرفتار خواهیم کرد در جهنم. در سوره مدثر. و سپس انتشار ذکر رسول الله صلی الله علیه و سلم ولا سیما فی الاوس و الخزرج، سپس پهن گردیدن، انتشار شدن نام رسول الله صلی الله علیه و سلم و دعوته در قبیله ها، خصوصا میان اوس و خزرج منتشر شد. سخن پیامبر صلی الله علیه و سلم اوج گرفت، چون نام رسول الله صلی الله علیه و سلم در میان عرب ها پهن شد تا به کشورهای دیگر هم رسید. در مدینه از اون در مدینه سخن میکردند، سخن میگفتند، تمام مشرق و مغرب را فرا گرفت دعوت او صلی الله علیه و سلم. و در آن وقت بود که هیچ قبیله از قبیله های عرب
به اندازه قبیله اوس و خزرج از کار رسول الله صلی الله علیه و آگاه نبودند، از دعوت آگاه نبودند. یکی اوس و خزرج آگاه تر بودند از این دعوت او صلی الله علیه و سلم. وقتی که سخنان رسول الله صلی الله علیه و سلم را شنیدند، حتی پیش از آن که شخصا او صلی الله علیه و سلم بشناسند، پیش از آن او را شخصی بشناسند، شخصا بشناسند، جزاک الله خیر، پس او را پی بردند، سخن او را پیگیری میکردند، هر لحظه هر ثانیه منتظر سخنهای او بودند صلی الله علیه و سلم. به خاطر چیز این پیگیری این اوس و خزرج از این قبیله های عرب به خاطر چی بود؟ به خاطر آنکه پیوسته از احبار، از همه یهودیان، عالمان یهود میشنیدند. زیرا که یهودیانی که در مدینه منوره قرار داشتند، زندگی میکردند، با آنها عهد پیمان داشتند و از شهر و سرزمینشون آگاه بودند. یهودیان پیش از سفر فرود آمدن رسول صلی الله علیه و پیش از مبعوث پیامبری او صلی الله علیه و سلم بارها در این مدینه سخنها میگفتند که به نزدیکی یک پیامبری از سرزمین شرق خواهد آمد که ما او را پیروی خواهیم کرد و بر او بر شما غالب خواهیم آمد و شما را قتل خواهیم کرد. این قسمت رو در دست گذشته گفته بودیم. بنابراین وقتی که یاد محمد صلی الله علیه و سلم بین قبیله ها شنیده میشد، اوس و خزرج زودتر از هر کس دیگر از هر قبیله های دیگر دیگه بر او صلی الله علیه و بر سخنان او توجه میکردند، منتظر سخنان او بودند. و سپس ذکر ما لقی رسول الله صلی الله علیه و سلم من قومه، ذکر از آنچه که رسول الله صلی الله علیه و سلم از قوم خود دید، از آزار، از دشمنی. ابن اسحاق میگوید که سپس دشمنی قریش سخت‌تر شد، زیرا بر سر عداوت آنها، دشمنی آنها بر رسول الله صلی الله علیه و سلم و مؤمنانی که به اسلام گرویده بودند، اسلام آورده بودند، رنج و شدت آنها زیاد گرفت، زیاد شد. و این بزرگان قریش نادانان را و فردهایی که کسانی که کم عقل، بی عقل، بگه که نازک بودن، آنها را به ضد پیامبر صلی الله علیه و همچنین حرکت دادند. رسول الله را دروغ شمردند، آزار و عذاب دادند، بر او شکنجه ها نمودند، بر او تهمت زدند که او شاعر است، جادوگر است، کاهن است، دیوانه است، هرچی گفتند. ولی رسول الله صلی الله علیه و سلم با وجود همه این امر الله را آشکار میکرد، پنهان نمیشد، آشکارا دعوت را در بین مردم مینمود و همان چیزهایی را که آنها، این مشرکین، دوست می داشتند از بود، از پدران خود دفاع میکردن، عیبجویی میکرد رسول صلی الله علیه و سلم تا که حقیقت حال این مشرکین آشکار بگردد، حقیقت عبادت اینها، عبادت غیر الله، آشکار بگردد. و رسول الله صلی الله علیه و سلم از قوم پرستی و دوری او از بت‌های این مشرکان و جدایی او از مردمش
در حالت کفرشان. سپس هنگامی که آزار و اذیت رسول الله شدت گرفت، به رسول الله هم رسیدند این مشرکین، سپس اسلام حمزه رضی الله عنه، اسلام آوردن حمزه ابن عبدالمطلب. قال ابن اسحاق می‌فرماید حدثني رجل من اسلم كان واعیه. ابن اسحاق میگوید که به من مرد از قبیله اسلم قصه نمود که گویا این حادثه رو این مرد شنیده بود. یکی از روزها ابو جهل به نزدیکی صفا به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم به نزدیکی او گذشت و این هنگام رسول الله را این ابو جهل آزار داد، دشنامهای قبیح گفت و با پیامبر سخنان ناسزا زد و این برای رسول الله سنگین بود، دشوار بود، سخت بود و دین پیامبر رو تحقیر کرد این ابو جهل و این دعوت کار پیامبر رو ناچیز شمارید. و در اینجا رسول الله صلی الله علیه و سلم که از دستش چیزی نمی آمد خاموش ماند، خاموش بود صلی الله علیه و سلم و بر این ابو جهل پاسخی نداد، سخنی نکرد. در همین حال بود که یک زنی غلام مولا، غلام زنه که عبدالله ابن جدعان با عبدالله ابن جدعان تعلق داشت، غلام عبدالله ابن جدعان بود که در منزلش در نزد صفا قرار داشت و همه این منظره که این ابو جهل بر رسول الله صلی الله علیه و سلم میگفت همه این رو شنید و دید. و هنگامی که ابو جهل از آنجا رفت به مجلس قریشی ها که در نزد کعبه بود در آنجا رفت نشست، فلم یلبث حمزه ابن ابی طالب رضی الله عنه اقبال میگه متوشحا. این هنگام بود که پس از اندک حمزه ابن ابی طالب رضی الله عنه که عمک رسول الله صلی الله علیه و سلم بود از شکار برگشت. یک شکارچی ماهری بود، از شکار برگشت در حالی که همون نیزه خود یا که همون چیزی خود را، کمان خود را در گردن خود آویزان داشت. یک مرد شکارچی جسور و قدرتمندی بود، شکار میکرد و از آن شکارش لذت همه برد. و حمزه ابن ابو طالب عبدالمطلب یک عادت داشت که هنگامی که از شکار برمیگشت پیش از رفتن با سوی خانواده اش اول کعبه را طواف میکرد. و همیشه هر وقت این عمل رو انجام میداد. اگر با جماعتی که قریش در آنجا قرار داشتند، اگر که با آنها به نزد آنها میگذشت، نزد آنها می ایستاد، در پیش آنها می ایستاد و سلام میداد و با آنها صحبت میکرد. سپس راهش را ادامه میداد بعد طواف. و حمزه از جمله عظیمترین و قویترین و بزرگترین جوانان قریش بود آن زمان. شجاع بود، دلیر بود، قوی بود، عظیم بود، با عزت بود، با جرأت بود و یک دارای اراده قوی هم داشت. می‌فرماید ابن اسحاق فلما مر بالمولات وقد رجع رسول الله صلی الله علیه و آله الی بیته
وقتی که حمزه رضی الله عنه از نزد آن زن غلامای عبدالله ابن جدعان برگشت، در حالی که رسول الله صلی الله علیه و سلم هم به خانه اش برگشته بود بعد این واقعه. و این هنگام بود که این غلام زن به حمزه گفت چی گفت به حمزه؟ یا ابا عماره، گفت ای ابا عماره، اگر تو میدانی یا که اگر تو میدیدی که پسری برادرت محمد صلی الله علیه و سلم چگونه از جانب این ابو جهل آزار و شکنجه داده شد و چگونه سخنان قبیح نسبت این فرزند پدرت گفت، که این ابوالحکم ابن هشام نام داشت، ابو جهل، ابوالحکم ابن هشام، این ابو جهل که در اینجا نشسته بود، حاضر در اینجا نشسته بود این مرد ابو جهل، و پیامبر چگونه آزار داد، چگونه دشنام کرد، چگونه سخنان سخت نسبت پیامبر گفت و پیامبر به نهایت رنجید، سخت رنجید، ولی که سخنی نگفت، کاری نکرد و بر خانه اش برگشت. رسول الله صلی الله علیه و سلم چیزی نگفت و به جواب به سوی خانه اش برگشت صلی الله علیه و سلم. هنگامی که این سخن را از این غلام زن شنید، یک شعله غضب وجودش را فرا گرفت، غضبی که الله سبحانه و تعالی این غضب را سبب عزت و کرامتی برایش قرار داد. و با این پر از وجود، پر از غضبش، شتابان رهسپار با این اسبش، با اینکه با کسی صحبت نکند، با هیچ کس صحبت نکرد، چون قبلا گفتم که چیز وقتی با آنها وامی خورد، با هر یک آنها صحبت میکرد، سخن میگفت، سلام میکرد. وقتی این سخن را شنید، شعله غضب وجود او را فرا گرفت که این غضب سبب عزت و کرامت او گردید. بدون اینکه با هیچ کسی سلام نکند، صحبت نکند، قصد ابو جهل را کرد، دیدن ابو جهل را کرد تا با این ابو جهل رو با این سزایش برساند. و هنگامی که به مسجد الحرام درآمد، رسید، داخل شد، ابو جهل را دید که در میان مردم نشسته است، در میان بزرگان قریش نشسته است و به سمت ابو جهل قدم‌های قوی زد تا آنکه بر بالای سر او رسید. حمزه سپس همان کمانش را از سرش کشید، بلند کرد و بر چهره او یک ضربه سخت زد. ابو جهل را ادبش داد، چنان ضربه زد که سرش را زخمی کرد ابو جهل را و گفت آیا تو او را دشنام ندهی؟ آیا تو نسبت او ناسزا میگویی؟ در حالی که من بر همان دینی هستم که او هست. این سخن از زبان حمزه ناگهان برآمد. تمام قریش نشسته است، در حالی که من بر همان دینی هستم که او هست. من همان را میگویم که او میگوید، از شدت غضب را، در حالی که اسلام نآورده بود. حالا اکنون ای ابو جهل، اکنون میتوانی بگو کنی سخن تا بر پیامبر تو نیست گفتی، اکنون بگو، برای من بگو، منم اسلام آوردم. منظورش تا جواب تی چی گفتنی داری؟ کنی بگو، تو چی میگن که سخن تا بگو، گپ زد.
چی گپ داری؟ فقامت رجال من بني مخزوم الى حمزه لینصروه لینصر ابا جهل. گروه از مردان بنی مخزوم برخواستند، یک گروه از مردم در آنجا برخواستند تا از ابو جهل حمایت کنند. و با حمزه روبرو شوند. اما ابو جهل گفت بگذارید، ابو عماره یعنی که حمزه رو بگذارید، سوگند به الله من خود پسر برادرش محمد رو سخت داشتم داده بودم. یعنی قصد گرفت، حمزه قصد گرفت، من او رو داشتم دادن، در جواب این جواب را گرفتن. و این عمل سبب شد که این نزاع و کشمکشی در آنجا که باید شعله‌آور میشد خاموش شد. حمزه رضی الله عنه به اسلام استوار ماند. از همان دم که اسلام را پذیرفت به اسلام استوار ماند و به آنچه که رسول الله صلی الله علیه و سلم دعوت میکرد پیوست. وقتی که حمزه رضی الله عنه اسلام آورد، قریش این هنگام فهمید، دریافت که رسول الله صلی الله علیه و سلم اکنون قوت گرفت، اکنون با عزت شد، عزت پیدا کرد، زیرا که حمزه در بین قریش شخص پرقوتی بود و مردم از او میترسیدند. به اصطلاح دیگر شیر قریش بود، پهلوان قریش بود و همچنین محافظ قریش هم بود. در این هنگام آنها فهمیدند که او رسول الله صلی الله علیه و سلم دیگر محافظ و پشتیبان قوی دارد. و این هنگام بود که پس از بعض جهت ها از دشمنی و آزاری که پیشتر بر رسول الله میرساندند کم شد. با اسلام حمزه آزار رسول کم شد. و سپس قول عتبه ابن ربیعه فی امر رسول الله صلی الله علیه و سلم، سپس سخن عتبه ابن ربیعه درباره رسول الله صلی الله علیه و سلم. قال ابن اسحاق میفرماید که حدثني يزيد بن زياد بر من سخن گفت یزید بن زیاد عن محمد بن كعب القرظي از محمد ابن كعب از قرظی روایت کرده است که گفت، چی گفت؟ به من قصه کردند که عتبه ابن ربیعه که از بزرگان قریش بود، یک مردی بالا مقام بود، رتبه عالی داشت، روزی از روزها در مجلس قریشیان نشسته بود. همین مرد بزرگوار در حالی که رسول الله صلی الله علیه و سلم تنها در مسجد حرام می نشست، اینها در گروه خودشان، ولی که رسول الله تنها بود در مسجد حرام، در آنجا نشستگی بود. عتبه در این هنگام که به قومش گفت ای گروه قریشیان، آیا شما اجازه می دهید که نزد محمد روم و بر او سخن بگویم، با او صحبت نمایم و برایش یک چند پیشنهادی دارم. من شاید بعضی از این پیشنهادهای من را بپذیرد، قبول نماید و ما هم بر او، یعنی بر محمد صلی الله علیه و سلم، آن چیزی که میخواهد بر او بدهیم و او محمد در این حالت دیگر از بدگویی ما باز ایستاد. این سخن به قریش گفت این عتبه ابن ربیعه. و این هنگام بود که حمزه رضی الله عنه اسلام آورده بود و قریش ها اسلام او را دیدند
و این هنگام بعد اسلامی حمزه همچنین پیروان رسول الله صلی الله علیه و سلم افزایش یافت، زیاد شدند و آنها گفتند بله ای ابو ولید، رو و او سخن بگو، رو با او سخن بگو. و سوی عتبه گفتند، چون عتبه با آنها پیشنهاد خوبی داد. فقام الیه عتبه حتی جلس الی رسول الله صلی الله علیه و سلم. سپس عتبه برخاست نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم رفته نشست، نزد او نشست. گفت ای پسر عمک، تو میدانی که مکان و جایگاه تو در میان قومت و خانواده‌ات چگونه است. تو از جهت نسب باشد نسب بزرگی داری، شأن و عزت داری، مرتبه بزرگی هستی، جایگاه عزتی رو داری. اما با این همه تو و قومت با کار بزرگی آمدین، کار بزرگی رو آوردین، امر بزرگی رو آوردین. و این امری که تو آورده ای محمد یک دیلانک بودن آنها رو پراکنده کرد. اهل مکه رو، مردم عرب رو، همه رو پراکنده کردی و خیرت و اندیشه های آنها رو پس کردی، پس شمردی، آنها رو هیچ کس شمردی و خدایان آنها رو و دینشان رو مذمت کردی، پدران و گذشتگانشان رو کافر خواندی، بر آنها لعنت فرستی. ای محمد از من بشنو، برایم اجازت بده تا چند پیشنهادی برای تو بدهم. در نزد کعبه، در نزد محمد صلی الله علیه و نشسته است. این پیشنهادی من رو گوش کن و اندیشه کن. شاید بعضی از این پیشنهادی برای تو خوش بیاد، این پیشنهادی ما را قبول نمایی. رسول الله بر او جواب داد، بگو ای ابو ولید، بگو من گوش میکنم. آرامانه گفت. فقال عتبه در این هنگام بود که گفت یبن اخی، ای فرزند برادرم، ان كنت انما تريد بما جئت به من هذا الامر مالا جمعنا لك. ای محمد، ای پسر عمک، اگر با این دعوتی که تو آورده ای مقصدت جمع آوری مال باشد، بیا ما مال و ثروت دارایی خود رو بر تو میدهیم تا ثروتمندترین مردم بگردی در بین ما. اگر مال میخواهی، ای محمد، اگر عزت و مقام میخواهی، بیا ما تو رو پیشوا و سردار و راهبر خود قرار میدهیم تا به اجازه تو ما هیچ کار نمیکنیم، هر چی رو از تو میشنویم. تو سردار راهبر ما باش، هر چی میگی فرمان تو، از فرمان تو بیرون نمیشویم. ای محمد، اگر تو ملک میخواهی، اگر پادشاهی میخواهی، بیا ما تو رو پادشاهی خود قرار میگردونیم، بیا ما تو رو پادشاهی خود میگردونیم. اما آنچه که ای محمد بر تو می آید، چیزی می آید مثل رؤیا، خواب یا الهام، این چیزا اگر بر تو می آید و نمی توانی از خود دور سازی این چیزها را، منظورش این وحی است، منظور همین ابو ولید. اما اگر تو نمی توانی این رؤیاهای خود، خوابهای خود و الهامهای خود رو، گفتی هم گپا، کنترل کرده، نمیتوانی از آنها دور شوی، ما برای تو طبیب میاریم، بهترین طبیب ها را برای تو میاریم و ثروت های خود، دارایی های خود رو در این راه صرف میکنیم تا این حالت رو از تو دور سازد. و گفت که زیرا گاهی میشود که انسان را هر چیز فرا میگیرد و انسان در این حالت به توبت هم نیاز دارد
یا مانند این سخنها گفت بر محمد صلی الله علیه و سلم. حتی اذا فرغ عتبه، میگه که وقتی که عتبه سخنانش رو به خاتمه رسانید، گفت و گفت و رسول الله صلی الله علیه و یستمع منه فقال رسول الله و رسول الله او رو با تمام احترام گوش میکرد، گوش انداخت، با دقت گوش کرد و شنید هر چی که گفت عتبه. پس رسول الله گفت در این هنگام اقد فرغت یا ابا ولید، ای ابا ولید آیا تمام کردی؟ سخنان تمام شد؟ قال نعم، گفت بله. ابا ولید گفت بله من سخن من تمام شد. قال فاسمع مني، گفت ای بابا ابا ولید اکنون سخن من را گوش کن. قال فافعل، گوش میکنم. آنگاه پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود پس بر من گوش بده، اکنون سخن من را گوش بده. و ابا ولید گفت که میشنوم، گوش میدهم. سپس رسول الله صلی الله علیه و سلم به نام الله آغاز کرد، و گفت بسم الله الرحمن الرحیم حمیم تنزیل من الرحمن الرحیم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم وهم لا يسمعون. این سوره فصلت آیت 1 و 4 را تلاوت نمود. به نام الله الرحمن الرحیم حمیم، این است کتابی که از جانب الله مهربان نازل کرده شد، کتابی که آیاتش با تفصیل بیان شده است، کتابی که قرآن است با زبان عربی مبین برای مردمان نازل شده است که میدانند این زبان را، کتابی که بشارت دهنده و بیم دهنده است، اما بیشتری از این مردم روی گردان هستند، گویا که نمیشنوند. این آیات رو بر او تلاوت کرد، بر عتبه تلاوت نمود. ثم مدى رسول الله صلی الله علیه و سلم فيما يقرأ علیه، سپس رسول الله صلی الله علیه و سلم قرائتش رو ادامه داد، تلاوت کردن گرفت تا آیات ها رو با او پورا خواند. بر عقبه هنگامی که عتبه قرآن را شنید آرام گرفت، آرام شد و دستایش را پشت سر گذاشت و با دقت کامل گوش انداخت. لذت بود از این آیه های قرآنی. و هنگامی که رسول الله به آیه سجده رسید سجده کرد و گفت ای ابا ولید، ای ابو ولید، آنچه را شنیدی ای ابا ولید، اکنون خودت میدونی که چی بکنی، دیگر چیکار کردن تو میدونی ای ابا ولید. سپس عتبه از جایش برخاست و به نزد قومش رفت و مردم از قریش که او را دیدند آمدن او را دیدند و به خود گفتند سوگند به الله، قسم به الله، و درسته که او به چهره دیگری به نزد ما آمده ایستاده است. قسم به الله با آن چهره ای که از پیش ما برآمد به دیگر چهره به نزد ما آمده ایستاده است. تمام چهرهش تغییر یافت. فلما جلس الیهم قالوا، هنگامی که به نزد آنها رفت و نشست، قالوا گفتند ما وراءک یا ابا ولید، ای ابا ولید، چی شنیدی؟ چی نمودی خبر آوردی؟ چی آوردی؟ قال ورای انی قد سمعت قولا، گفت
من سخنی را شنیدم که سوگند به الله مانند آن هیچ گونه ای نشنیده بودم. سوگند به الله این شعر نیست، این جادویی نیست، این سخن کاهنان و جادوگران نیست. ای گروه قریش به من گوش بدهید. من برای شما مصلحت میدهم، نصیحت میکنم. ای گروه قریش، بگذارید این محمد را، بگذارید این مرد محمد صلی الله علیه و سلم در راه خود باشد. اقلا ترکش کنید. حداقل آن را بگذارید به حالش. سوگند به الله، قسم به الله، سخنانش اهمیت بزرگی دارد. سخنانش به نهایت بزرگ بود. اگر دیگر قبیله های عرب او را مغلوب بسازد، شکستش بدهد، شما از گناه او آرام میشوید. یکی شما رو آزاد بگذاریدش، بدون اینکه شما دست به کار بشوید بگذارید بعد دیگر قبیله های عرب او رو بگذارید، شما کاردار نشوید. و اگر او به آنها پیروز شود، اگر محمد بعد مردم اگر که پیروز بگردد، شکوه و پادشاهی و عزت از آن شما هست. اگر پیروزی او پیروزی شماست، رهبریت او رهبریت شماست و شما هستید که رهبریت رو به دست میگیرید و صاحب عزت میشوید و خوشبختترین مردم خواهید شد. ای مردم، به آنها ای را گفت. آنها گفتند سوگند به الله ای ابوولید، او تو را با زبانش سحر جادویی کرده است. با زبانش تو را هم سحر جادویی کرد. و تو گفت این است نظر من، این است نظر من درباره او محمد. اما شما هرچی میخواهید انجام میدهید انجام بدهید. من سخنم را گفتم. قال ابن اسحاق میگه ثم ان اسلام جعل يفشو مكة في قبائل قريش من الرجال والنساء وقريش. بعدا اسلام در مکه پهن شد، در میان قبیله های قریش، هم برای مردان هم در میان زنان. و قریشی ها هر کسی را که می توانستن باز بدارن، معنیش بسازن، بازداشتش کنن، میکردن. و هر کسی را که توان شکنجه و آزار و اذیت داشتن، آزار و اذیت میدادن، عذاب میدادن. تلاش میکردن که مردم را از دینشان باز بدارند. سپس استکبار قریش عن ان یؤمنوا برسول الله صلی الله علیه و سلم، سرکشی قریش، تکبری قریش، کبر و غرور قریش، ناخواهشی قریش از اطاعت و ایمان آوردن بر رسول الله صلی الله علیه و سلم. وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم نزد آنها آمد، با آن حقی که برای آنها آورده بود، با آن راستی که واسه آنها دعوت می‌نمود، واسه آن دعوت میکرد، با آن راستی که از زبان رسول الله صلی الله علیه و سلم میشنیدن و جایگاه نبوت او صلی الله علیه و سلم که از غیب از جانب الله سبحانه و تعالی برایش آورده بود، مخصوصا وقتی که در او صلی الله علیه و سلم شبهه میکردند، از او سوال ها میپرسیدند، در حالی که جواب های درست میگرفتند. رسول الله جایی نخونده بود، از او جواب های درست و قانع کننده میگرفتند.
این هنگام بود که حسد بر دلهایشان آنها را از پیروی و تصدیق حق باز داشت. آنها نافرمانی الله را کردند و امر او صلی الله علیه و سلم آشکارا رد کردند. در کفر سرکشی خود عناد ورزیدند. در این هنگام بود که یکی از آنها میگفت که الله این قصه را در سوره فصلت ذکر کرده است. قال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن. آن کسانی که کافر شده بودند، کافران گفتند به این قرآن گوش ندهید ای مردم، به این قرآن گوش ندهید. وقتی که قرائت قرآن بلند میشد، آواز بلند میشد، غوغا بردارید، گوش ندهید، صدا بلند کنید. این سخن را گفتند تو شاید با این کارتون او رو، یعنی پیامبر صلی الله علیه و آله را، با این کارتون مغلوب بسازید، بشکنید. این آیه کریمه از این کار و جهلی همین کافرین قریش نقل میکند که وقتی قرآن بر پیامبر صلی الله علیه و آله نازل میشد و مردم بر آن گوش میدادند، آنها به دیگر میگفتند گوش ندهید، غوغا کنید، صدا بلندی کنید، سرود بخوانید، قرآن را گوش نکنید تا مردم آن را نفهمند سخن او را. یکی از دعوت مردم را باز می‌داشتند، چون قرآن چنان تأثیر داشت که حتی کافران در گوش کردن آن لذت می‌بردند. مردم آن را وقتی گوش می‌انداختند آرام می‌شدند، دلهایشان با سوی حق میل می‌کرد. بنابراین تلاش می‌کردند، غوغا می‌برداشتند، آواز شورش ها می‌برداشتند. پس این است که تدبر در آیات الله سبحانه و تعالی انسان به سوی راه راست راهنمایی می‌کند. تفکر در آن. میگفتند قرآن را نادیده بگیرید و با آن چیزی که این محمد می‌آورد رد کنید، مسخره کنید، تا شاید با این راه بر محمد غالب شوید، تا شاید با این راه مردم را از راه حق بزنید و گفتند که شما حتما پیروز میشوید. یعنی تمام وسیله ها را این هنگام بود آنها استفاده بردند تا که مردم را از این راه بزنند. همه راه ها را استفاده بردند، از ابو شکنجه، غم و اندوه مردم مسلمان مکه را فرا گرفت. هر ضعیفی را بازداشته او را در گرمی های 60 گرادوسه مکه قرار میدادند، لوچ و سنگ های گرم را در بالای آنها میگذاشتند. چه عذاب های شکنجه میکردند بر آنها. حتی کار تا آن درجه رسید که بعضی از مردم را قتل کردند، کشتند، تا اینکه مردم از اسلام باز بگردد. ولیکن نه، هنگامی که شعله ایمان در قلب انسان داخل می شود، دیگر هیچ چیز انسان را باز نمی دارد از حقیقت. هر چیز دیگر در مقابل حق ناچیز می تابد. هر وضعیتی برای انسان وضعیت بد خوب می تابد، چون با ایمان، با قوای ایمان، با آن دین حقی که آمده است، یقینی که در قلب جای گرفته است، دیگر او را نمیگذارد که او تسلیم شود، چون یقینی کامل، باوری کامل دارد که او را با سوی حقیقت ها برده است. و در اینجاست که
در بیان ذکر هجرت اول به سرزمین حبشه فرمانی الله سبحانه و تعالی بر این که مردم به سوی حبشه هجرت نمایند شروع می شود که این ذکر رو به اذن الله تعالی درس دیگر با همراهی شمایان خواهیم گرفت. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیه. اگر یگام سوال باشد مرحمت سوال های خود رو بنویسید، ما بر سوال های شما جواب میدهیم. ما کتاب دیگری رو هم در پیش داریم. سلام علیکم استاد، خوب هستید؟ الحمدلله خوب هستیم. سوالم چنین است: در آب 4 کلیه گفتنی سوره ها رو میخوانند، دعا میکنند و بعضی آیات ها با بعض نیت ها می نوشند. آیا همین کار درست است؟ این از رسول الله ثابت شدگی نیست. این کار 4 کلیه میخوانند اینا از رسول الله ثابت نیست، از صحابگان کرام هم ثابت نیست رضی الله عنهم. ولی مقصد رو فهمیدم. مقصد در ظرف آب گرفتن دعا خواندن جایز است، گناه این جایز نیست، این کار کردن جایز نیست. ولی که بعضی از گذشتگان، بعضی از علماها در آب بعضی از سوره ها را خواندن، مثل سوره قلیه، سوره اخلاص، فلق، ناس یا که فاتحه را خواندن، سخنان آن را نوشیدن، اجازه دادگی هستند. ولی که از رسول که ثابت نیست، ولی که بعضی از علما این را اجازه دادگی هستند. یعنی که از بعضی از سلف این ثابت شدگی ها هست، در آب خواندن و سپس آب را نوشیدن. فهمو؟ در آب خواندن و سپس آب را نوشیدن، این از بعضی از سلف ثابت است. برای هم بعضی از علما این را رد نمی کنند. و جزاکم الله خیرا. جیا کس نیست که پریوید السلام علیکم بگویید. پریوید نه، السلام علیکم. الله خیرتان دهد و حفظتان کند. سوال هست؟ کسی سوال دارد؟ ما کشدگیم کامنت رو کشدگیم در اینجا. کسی سوال داشته میتواند بنویسد. من کامنت کشدگی است از خواهران، از برادران. کسی اگر سوال داشته باشه میتونه سوالاتون رو بنویسید و سوال شما ان شاء الله جواب میدیم. اگر و جزاکم الله خیرا. اگر سوالی نباشد ما از این کتاب دوم، کتاب مبارک، با درس ها خوب گوش بدهید. من ان شاء الله که بعد سپس از شما میپرسم. درس ها رو خوب گوش بدهید، سپس من از شما وقت بیایم، یا روز وقت جدا میکنیم ان شاء الله که این سیرت رو، این درس رو میپرسیم. استاد در مسجد اعلان کردن که زن گیرم جایز است؟ بله این سنت است. در مسجد اعلان کردن که من زن گرفتم اعلان کردن این سنت است برای مردم. یکی از سنت ها این اعلان کردن چی است؟ اعلان کردن انا همین است که تو زن گرفته هستی، زن میگیری اعلان میکنی. در ما علاقه این عادت شده است، علاقه که مردم اعلان میکنن. این امر چی است؟ این امر سنت است، اعلان کردن. سوال دیگری هست؟ سوال دیگری اگر نباشد درس رو ادامه میدهیم. خسته نباشید، الله خیرتان دهد. تشکر شما را با هر خواهر و برادری که زحمت کشته در این شبها درس گوش میدهند. این بیانگر آن است که ان شاء الله که شما از اهل خیر هستید، از اهل سعادت هستید و از اهل خیر هستید، از اهل سعادت هستید. به گفته رسول الله صلی الله علیه و سلم است که فرمودند که مجتمع قوم فی بیت فی من بیوت الله، اگر هر قومی که در خانه از خانه های الله جمع شوند، در مجلس از مجلس ها جمع شوند، کتاب الله را تلاوت نمایند، ذکر یاد الله را نمایند، که سیرت پیامبر را خواندن، علم آموختن، این از بهترین تقرب نزدیک شدن به الله سبحانه و تعالی میگردد.
و در حدیث دیگری که رسول الله فرمودند من یرید الله به خیر یفقهه فی الدین، اگر هر کسی را برای الله برای خیر بخواد او را فقیه در دین نگرداند. این ان شاء الله که سزاوار است که برای شما باشد، چون شما زحمت نکشید و علم می‌آموزید و خسته نباشید. الله موفقتان گرداند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. استاد، ریش رو رنگ کردن جایز است؟ ریش رو رنگ کردن جایز نیست مگر که حنا کردن جایز است. حنا میگویم ما، حنا کردن جایز است، اما آن را رنگ کردن، دیگر رنگ ها مثلا سفید باشد رنگ سیاهش نمایی، این جایز نیست. اما رنگ حنا یکی است، آن باشد به جایز و روا است، در وی اشکالی ندارد. در این خیر، با درس دیگری خود، درس نوبتی خود رو شروع می نماییم. در اینجا کتابی که ما در دست داریم در اینجا کتاب لمعة الاعتقاد است. نامش لمعة الاعتقاد، هادی الى سبیل الرشاد، مغز اعتقاد که هدایتگر است برای روشنی. این کتاب از ابن قدامه مقدسی است که شرح دهنده آن فضیلت شیخ علامه شیخ محمد بن صالح العثیمین است رحمه الله تعالی. اولا مقدمه این را میخونیم در این دست، مقدمه این شرح را میخونیم که مقدمه این شرح یک مقدمه بی نهایت زیبایی دارد. میفرماید که مقدمه شارح ابن عثیمین رحمه الله تعالی: بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله نحمده و نستعینه و نستغفره. الحمد لله، حمد و ثنا او را میگوییم، از او یاری میخواهیم و بسوی او استغفار میکنیم و نتوب الیه، بسوی او توبه می‌نماییم و نعوذ بالله من شرور انفسنا، و بسوی الله سبحانه و تعالی پناه میبریم از بدیهای نفسهایمان و من سیئات اعمالنا، از عملهای بدمون بسوی او سبحانه و تعالی پناه میبریم. من یهده الله فلا مضل له، هر کسی را که الله سبحانه و تعالی هدایت کند هیچ کسی او را گمراه کرده نمیتواند. و من یضلل فلا هادی له، و هر کسی که گمراهی را اختیار نماید کسی او را هدایت کرده نمیتواند. و اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له، و شهادت میدهم که معبود بر حق جز او نیست، شریک ندارد. و اشهد ان محمدا عبده و رسوله صلی الله علیه و سلم، و شهادت میدهم که محمد بنده و رسول او صلی الله علیه و سلم است. و صحابگان او، درود بر صحابگان او، تسلیما کثیرا، سلام به نهایت زیادی. اما بعد، این کتاب تعلیق مختصر از کتاب لمعة الاعتقاد است که از جانب ابو محمد عبدالله ابن احمد ابن قدامه المقدسی که در شعبان سال 541 هجری در یکی از دهه‌های نابلوس به دنیا آمدند و در روز عید فیتر در سال 620 از هجری در دمشق رحمه الله تعالی درگذشتند. مؤلف در این کتاب اصل اعتقاد را گردآوری کرده است، اصل اعتقاد را، و بعداً با تقسیمات نیکوی آن را تقسیم کرده است و این علم را در ابتدای بخش میانه تقسیم بندی کرده است. و اهمیت این کتاب از لحاظ موضوع و شیوه خود به نهایت کتاب مبارک است و از الله یاری می‌جوییم و طلب ثواب داریم از او سبحانه و تعالی در قدم، در سخن و در عمل. و شیخ می‌فرماید که این را ما با واژه‌های ساده بر شما بیان خواهیم کرد و نافهمی‌های آن را، مشکلی‌های آنها را بر شما واضح روشن می‌گردانیم و عمیق کردن آن مکان‌ها، آن چیزهایی که مشکلی‌ها دارد نشان می‌دهیم و فایده‌های آنها را برای شما هم بیان می‌نماییم. و از الله امیدوارم که مرا به یک میجه زدن به حال خود نگذارد
این نقطه خیلی مهم است. همیشه این دعا را بگذارید که الله سبحانه و تعالی هرگز و هرگز ما و شما رو حتی یک میجه زدن با حال خود نگذارد. از جانب خود الله سبحانه و تعالی بر ما کامیابی ببخشد و ما را مبارک بگرداند و سودمند بگرداند. به درستی که الله سبحانه و تعالی سخاوتمند و کریم است. محمد بن صالح العثیمین. پیش از آنکه بر این کتاب ما وارد شویم می‌فرماید که قواعد مهمه فی اسماء و صفات، قاعده های خیلی مهمه در باب در بیان نامه ها و صفات های الله سبحانه و تعالی. یعنی قبل از وارد شدن به قلب این کتاب، شیخ می‌فرماید که می‌خواستم در مورد اسما، نامه ها و صفات های الله قاعده های مهمی را برای شما بیان نمایم. القاعده الاولى، قاعده اول، فی الواجب نحو نصوص الكتاب و السنه فی اسماء الله و صفاته. قاعده اول درباره آنچه که واجب است نسبت بر متنها، نصوص قرآن و سنت در مسئله های نامه ها و صفات های الله سبحانه و تعالی. یعنی قاعده اول این است که ما باید بدانیم چگونه مناسبت و باور باید کرد نسبت به نصوص، نص‌های قرآن و حدیث وقتی که آنها درباره نام‌ها و صفات الله سبحانه و تعالی سخن میگویند. چطور آنها را بفهمیم، تصدیق کنیم و به آنها ایمان بیاوریم. و می‌فرماید که آنچه که واجب است نسبت بر نصوص قرآن و سنت نگاه داشتن معنای ظاهری آنها بدون تغییر دادن. این قرآن را آن معنای ظاهری که بر ما الله نازل کرده است، بر این معنای ظاهری که ما آن را میفهمیم بگیریم و آن را تغییر ندهیم. زیرا الله سبحانه و تعالی با زبان عربی مبین یعنی روشن قرآن نازل کرده است و پیامبر صلی الله علیه و سلم نیز با همین زبان سخن گفته است. پس بر ما لازم است که معنای سخن الله و سخن رسولش صلی الله علیه و سلم را در همین معنا به ظاهر آن نگاه بداریم و نگاه بداریم این کلام الله و سخن پیامبر صلی الله علیه و سلم را از تغییر دادن معنای ظاهری آن و برحذر باشیم از سخن گفتن در کتاب الله، در کتاب الله، در شأن احادیث پیامبر بدانیش که این حرام است. چون الله سبحانه و تعالی می‌فرماید قل انما حرم ربی الفواحش ما ظهر منها و ما بطن والاثم والبغي بغیر الحق. بگو ای پیامبر برای آنها همان پروردگار من زشتکاری ها را، گناهان کبیره رو، چی آشکار باشن چی پنهان باشن، چی با کبر و خودنمایی باشد و ظلم و ستم را که از حد گذرانده می شود، ناحق را که حرام کرده است، همه اینا را الله حرام کرده است. و ان تشرکوا بالله ما لم ينزل به سلطانا. و میفرماید الله که و همچنین الله شما را منع کرده است که بر او شریک بیاورید. و ان تقولوا علی الله ما لا تعلمون. و درباره الله در نام‌ها و صفات‌هایش چیزهای بگویید که نمی‌دانید. سوره اعراف آیه 33. و همچنین الله می‌فرماید بل یداه مبسوطتان ينفق کیف یشاء. یک مثاله، بلکه الله در این آیه کریمه می‌فرماید که بلکه دستان الله گشوده است، هر گونه‌ای که بخواهد نفقه می‌کند، روزی می‌دهد. پس در این آیه کریمه اثبات صفات الله سبحانه و تعالی، صفات دستان الله سبحانه و تعالی ثابت شده است که تفسیر تبری در مجلد دهم این را تصدیق کرده است.
پس ظاهری این آیه کریمه که الله فرمود بل یداه مبسوطتان، بلکه دستان الله گشوده است، هر گونه که بخواهد روزی میدهد. ظاهری این آیه دلالت بر آن میکند که الله دو دست دارد، معنای حقیقی، و واجب است که او را برای الله اثبات کنیم. پس اگر کسی بیاید و بگوید که مراد از دو دست قوت است و در جواب بر او میگوییم چی میگوییم؟ این تغییر دادن سخن الله از ظاهرش است و چنین گفتن در شأن الله جایز نیست، چون این گفتن در حق الله بدون علم است، بدون علم دانش است. این قاعده اول که در شأن الله بدون دانش سخن نگوییم. قاعده دوم فی اسماء الله، در نامهای الله سبحانه و تعالی، هذه قاعده فروع، در نامهای الله سبحانه و تعالی و زیر قاعده های که فرها قاعده های وجود دارد. یکی از بخش و توضیح قاعده های اساسی درباره اسماء یک نامهای الله سبحانه و تعالی که بخشیده می شود، چگونه آنها را اثبات کنیم، چگونه چی طور معنای این آیات ها را بفهمیم، چی معیارها دارد. چون این قاعده یک چند فرع، یک چند شاخه دارد. شاخه اول، یک فرع اول، همه نامهای الله زیبایی که حسنا هستند. تمام نامهای الله زیبایی که حسنا هستند. هر زیبایی که در درجه عالی رسیده است، چون هر یکی از نامهای الله دارای صفات کمالی هست و هیچ نقصان یا کمبودی در آنها وجود ندارد. الله می‌فرماید ولله الاسماء الحسنى، از آن الله هست نیکوترین نامها که دلالت بر کمال و عظمت او سبحانه و تعالی می‌نماید. سوره اعراف آیه 180. یک نمونه و مثال، الرحمن که یکی از نامهای الله سبحانه و تعالی هست. می‌خونه الرحمن یکی از نامهای الله سبحانه و تعالی هست که دلالت کننده به صفت بزرگ است که رحمت وسیع است. رحمت وسیع الله همه چیز رو، همگان رو فرا گرفته است. پس از این رو ما میفهمیم که دهر میگویم عصر، دهر از نامهای الله نیست. چون که در این دهر مفهومی که حدی غایه زیبایی میرسد در آن دیده نمی شود. و در حدیثی که رسول الله میفرماید که لا تسبوا الدهر فان الله هو الدهر، دهر رو دشمن ندهید که زیرا الله خود دهر است. روایت مسلم است. دهر رو دشمن ندهید زیرا الله خود دهر است. دهر عصر میگیم، سال رو میگیم. که این حدیث روایت مسلم است در کتاب بیان آداب، باب در بیان نهی دشنام دادن از دهر، حدیث 2246 حدیث ابی هریره است که پیامبر الله فرمود لا تسبوا الدهر، زمانه رو دشنام ندهید، فان الله تعالی قال، بعد که الله گفت انا دهر، من دهر هستم، الایام واللیالی لی، این روزها و شبها از آن من است. این روزها و شبها از آن من است، چگونه که بخوام آنها را چیز تغییر میدهم، زیر کنترل خود قرار میدهم. سند این حدیث رو علما گفتن صحیح است. پس عالمان بزرگ ابن قیم رحمه الله تعالی در کتاب زاد المعاد در مجلد دوم میفرماید که کسی که با زمان دشنام بدهد، او انسان در میان دو حالت قرار دارد. کسی که زمان را دشنام بدهد در میان دو حالت قرار دارد که از هیچ یکی از آنها راه گریز نیست. یکم، یا او الله را دشنام ندهد یا بر الله شرک می آورد. برای چی؟ می فرماید که زیرا اگر او باور داشته باشد که تنها الله است که همه آن حادثه ها را انجام می دهد
تمام حادثه ها حوادث در دست الله سبحانه و تعالی است، ولی همزمان آن رو باز دستور میدهد این زمانه رو. پس او در اصل الله را دستور داده است میگوید. پس صاحب این مالکیت دهر است. پس او صاحب است و او مالک این دهر است. پس چگونه که بی خود تصرف میکند. و در روایت دوم آمده است که الله سبحانه و تعالی میفرماید که امر در دست الله است، فرمان روایی در دست الله است، شب و روز را در نظارت خود دارد. در روایت بخاری در باب در کتاب توحید در بیان قول الله سبحانه و تعالی یریدون ان یبدلوا کلام الله، میخوان کلام الله را دیگرگون بسازند، تغییر بدهند. همچون در روایت مسلم هم در باب آداب در کتاب بیان آداب ذکر شده است از حدیث ابی هریره. پس فرع دوم، شاخه دوم، اسماء الله غیر محصوره بعدد معین. این نقطه مهم است. نامهای الله با شماره معین محدود نیستند. با یک عدد معین نامهای الله محدود نیست. و دلیل آن بیان اینکه نامهای الله با شماره معین محدود نیست قول رسول الله صلی الله علیه و سلم که فرمود اللهم انی اسألک بكل اسم هو لک. ای الله تو رو با هر نامی که از آن توست، نامی که خودت خود رو به آن نامیده ای، از تو سوال دارم. او انزلته فی کتابک، یا آن نامهایی که در کتابت آن را تو فرود آورده ای، نازل کرده ای. او علمته احدا من خلق، یا که یکی از این نامهایت رو به یکی از مخلوقات، به یکی از خلق تو تعلیم داده ای، آموزانیده ای. او استأثرت فی به فی علم الغیب عندک. این نقطه، یا آن نام را در علم غیبی خود در نزد خودت نگاه داشته ای. از تو دعا میکنیم. پس معلوم شود که بعضی از نامهای الله سبحانه و تعالی هستند که الله اون رو برای ما گفتگی نیست. پس نامهای الله با این 99 نام که میگن نامهای الله 99 از این زیاد نیست، این سخن پس معلومه که به نص این حدیث نادرست است. حدیث صحیح است. از ابن مسعود رضی الله عنه روایت احمد و ابن حبان و حاکم روایت کرده هستند. و حافظ ابن قیم در شفاء العلیل در صفحه 274 درباره اهمیت و منفیت ها در کتاب فوایدش و احمد شاکر این حدیث رو در مسند تصدیق کرده هستند و البانی این حدیث رو صحیح دونستند. پس در اینجا که آنچه را که الله در علم غیب در نزد خود برای خود نگاه داشته است، این رو در اینجا بیان میگردد که نامهای الله زیاد هستند. پس در اینجا سخن می رود که جمع کردن بین این حدیث و قول پیامبر صلی الله علیه و حدیث دیگری که ان لله 99 اسما، که از برای الله 99 نام هست. الله دارای 99 نام است. در حدیث دیگر 100 الا واحده، که 100 است مگر یک، یکی 99 نام است. من احصاها دخل الجنه، اگر اینها را حساب نماید، حفظ نماید، داخل بهشت میشود. که این حدیث روایت بخاری در باب دعا ذکر شده است از حدیث ابی هریره. پس معنای این حدیث این است که نامهای الله 99 نام است. اگر معنای این حدیث رو بگیریم، اگر که این 99 نام را حساب کند، حفظ نماید، وارد بهشت می شود. پس مراد از این نیست که اسمهای الله تعالی با این عدد محدود هستند. 99 اصل جز این نیست. پس نظر این نیست که 99 باشند تمام. پس چون حدیثی بالا بر این اشاره میکنه که نامهای الله سبحانه نامهای دارد که بر ما ذکر یادآوری نکرده است، یا که به بعضی از خلقش اون را آموخته است. اما فرع سوم، شاخه سوم، اسماء الله لا یثبت بالعقل و انما یثبت بالشرع. این قاعده خیلی مهم است که نامهای الله با عقل ثابت نمیشوند. ما نامهای الله رو با عقل ثابت نمیکنیم، بلکه نامهای الله رو با شریعت، با قرآن و سنت ثابت میکنیم.
پس نامهای الله توفیقی هستند، یعنی که با قرآن و سنت ثابت میشوند. یعنی اثبات نامهای الله تنها با آن چیزی وابسته است که شریعت آورده است. پس نمیتوان در آنها چیز زیادی کنیم. یکم نام را بیاریم بگیم این نام الله زیادی کنیم، نمیتوانیم این کار انجام بدهیم و نمیتوانیم از آن نامهای الله چیزی را کم کنیم، زیرا عقل بر این قادر نیست. پس الله سبحانه و تعالی به نامهای بزرگ سزاوار است که خود را نام نهاده است. پس از این رو شیخ می‌فرماید که برای ما و شما لازم است که در این مسئله به شریعت تکیه نماییم، بر کتاب الله و سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم. زیرا نامگذاری کردن الله با نامی که خود را نامگذاری نکرده است یا انکار کردن نامی از نامهای الله که خود را نام نهاده است، این جنایت است در حق او سبحانه و تعالی. همین طور نه؟ الله خود را با آن نامی که نامگذاری نکرده است ما را نامگذاری کنیم، یا که آن نامهایی که الله بر خود اثبات کرده است ما را کم کنیم، بگیم نه، این جنایت است. برای همین شیخ می‌فرماید که لازم است که ما در این مسئله، در مسئله نامها و صفاتهای الله سبحانه و تعالی ادب رو رعایت کنیم، با آداب باشیم، ادب با الله. ان شاء الله که ما در آینده باز به نزدیکی در بیان ادب با الله سبحانه و تعالی سخن خواهیم کرد. پس شاخه دوم، فرع دوم، هر یک نام از نامهای الله سبحانه و تعالی هم به ذات الله اشاره میکند، هم به صفاتی که در آن نام داخل است و هم به اثری که از آن نام بیرون می آید. پس این نام و ایمان بنده با آن نامهای الله تنها وقت کامل می شود که همه آنها را اثبات نماید. العظیم، بزرگ، باور داشته باشه که نام است که از نامهای الله سبحانه و تعالی که این عظیم الله بزرگ است، یکی از نامهای الله است، به ذات او، به بزرگی ذات او اشاره میکند، به بزرگی ذات او، عظمت او اشاره میکند. صفت است که در آن بزرگی و عظمت است. الرحمن نامی از نامهای الله است، به نهایت رحمدل. پس ایمان بر این نامهای الله وقت کامل می شود که باور داشته باشی که این نام از نامهای الله سبحانه و تعالی به ذات او اشاره می کند، بر صفات او اشاره می کند. صفتش رحمت است. ولی از این رحمت الله سبحانه و تعالی بر بالای بندگان می آید، یعنی که او سبحانه و تعالی هر کی رو بخواد رحم می کند. و قاعده دوم فی صفات تعالی، در باره صفات های الله سبحانه و تعالی، که در زیر این قاعده باز فرع‌های است. باید ما بدونیم که همه صفات الله سبحانه و تعالی صفات عالی هست، کامل است، سزاوار مدح و تعریف هستند و در هیچ صفات الله سبحانه و تعالی، صفات الله سبحانه و تعالی هیچ گونه نقصان و عیب نیست. به هیچ گونه در صفات الله هیچ عیب و نقصان فرا نمیگیرد. مثال حیات، الحی میگیم، حیات، زندگی، العلم، دانش، القدره، قدرت، شنوایی، بینایی، حکمت، رحمت، بالا بودن علوی الله سبحانه و تعالی و غیره. ولله المثل الاعلى. و الله سبحانه و تعالی و صفات برتر از آن الله سبحانه و تعالی است. حیات میگیم، حیات الله کامل است، از نابودی پیدا نشد، ابدا ازلا بود
مثل حیات بشریت نیست که از نابودی آمد با نابود می شود. دانش الله کاملترین دانش رو دارد. از جهل نبود که سپس دانش پیدا کرد و پس با نادانی می رود، با فراموشی می رود. نه، قدرت الله، انسان یک مدت ضعیف است سپس قدرتمند می شود، جوانی باز ضعیف می شود. نه، زیرا پروردگار رب کامل است، صفات او هم باید کامل باشد. اگر صفت ناقص باشد و در آن کامل نباشد پس برای او تعالی این ناممکن است. صفات هایی که ناقص هستند، ناکامل است، برای الله ناممکن است. این صفات ها غیر قابل قبول است. به مثال چیز؟ به مثال مرگ. این برای الله ناممکن است. انسان است که میمیرد، مخلوق است که میمیرد، اما خالق نمیمیرد. جهالت، نادانی، این برای مخلوق است، برای آفریده شده است. معیوبی، کری، نایی و مثل این دیگر اینا برای الله سزاوار نیستند، اما برای مخلوقات هستند. اینا چون اینا آفریده شده هستند، اما الله آفریدگار است. برای چی؟ زیرا مردمی هستند که الله را به نقصان میگیرند. کسانی هستند که الله را به نقصان میگیرند. نقصانی های در شأن الله سبحانه و تعالی میگویند، در حالی که الله نمیتواند ناکامل باشد. الله کامل است. پس ناکامل بودن این خلاف الله سبحانه و تعالی است. اگر صفت از یک جهت کامل و از جهت دیگر ناقص باشد، نه برای الله ثابت می شود، نه برای الله مطلقاً اثبات می شود، بلکه باید لازم است که در این تفصیلات ده شود. پس ثابت می شود برای الله سبحانه و تعالی در حالتی که کامل باشد و ثابت نمی شود در حالتی که ناقص باشد، در آن ناقصیت ده شود. از قبیل فریب و نیرنگ، این را ما در الله بر الله واسطه نمیکنیم. اما در مقابل فریبگران الله سبحانه و تعالی، فریبگران در حیله و نیرنگ آنها چیز؟ آنها را واگذار میکند، فریبشان میدهد. چون اگر هر کسی که اگر این کار را انجام میدهد در مقابل دشمن خود با همان عملی که کرده بود ناتوان است. برای همین چیز در مقابل آن کسانی که حیله و نیرنگ میکنند در دین الله، الله آنها را چی میکند؟ حیله و نیرنگ آنها را به حالت خودشون میگذارد. الله میفرماید که و یمکرون و یمکر الله والله خیر الماکرین. آنها مکر و حیله میکنند، نقشه کشی میکنند و الله نیز مکر و حیله آنها را باطل میگرداند و الله بهترین مکر کنندگانی که تدبیر کنندگان است. در سوره اعراف انهم یکیدون کیدا، الله میفرماید بیگمان که اونها که پیامبر صلی الله علیه و سلم رو باور نمیکنند حیله های میکنند تا قرآن و رسول را دروغ بشمرند و باطل خود را برقرار بسازند. این المنافقین یخادعون الله، بعد روز که منافقان الله را فریب میدهند و هم خادعهم و اذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى. منافقان الله را با گمان خودشان فریب دادند، فریب کردند و الله سبحانه و تعالی با فریب مکر آنها را جزا دهد. و غیر از این آیات ها اگر مثلا گویند که الله مکار توصیف می شود، الله مکار وصف می شود، پس در جواب می گویی بله و نمی گویی نه، بلکه باید چی بگویی؟ یک پرسد که الله مکار وصف می شود، بله بگویی که نه بگویی، بلکه در جواب میگویی که در برابر مکر آنها الله مکر میکند و الله داننده غیب است، تدبیر میکند، تدبیر آنها را بر سر خود آنها میزند.
شاخه دوم صفات الله سبحانه و تعالی به دو قسم تقسیم می شود. خوب گوش بدید، من سپس بعد پس میپرسم. صفات الله، صفات های الله به دو قسم تقسیم می شود. صفات های ثبوتیه میگن، صفات های سلبیه میگن. هر یک اینا رو از شرح میدیم. پس صفات الله چند قسم است؟ دو قسم. صفات های ثبوتیه میگن، صفات های سلبی میگن. پس صفات های ثبوتی چی است؟ ثابت شده، یعنی آن چیزی که الله به خود ثابت کرده است، آن صفاتی که الله بر خود این صفات ها را ثابت کرده است، مانند حیات، دانش، قدرت. و این صفات ها باید به الله به طور موافق و لایق شایسته او اثبات شود، چون الله این صفات ها را با خود اثبات کرده است و صفات های الله بهتر و بالاتر و بالاتر هستند. این رو صفات چی میگن؟ ثبوتی، ثابت شده. اما قسمت دوم از صفات های سلبی هست، منفی. آن صفات هایی است که الله از خود آن صفات ها را رد کرده است، دور کرده است، منع کرده است، مانند ظلم، بی‌عدالتی. پس واجب است که این گونه صفات ها از الله دور کرده شود، خارج کرده شود، زیرا الله این را از خود دور کرده است و انکار کرده است. هنگامی که تو صفات های سلبی رو، صفات های منفی رو و مثل ظلم و بی‌عدالتی از الله دور میکنی، در مقابل وی بر تو واجب است که ضد آن رو اثبات نمایی به طور کامل. ضد بی‌عدالتی چی است؟ عدالتی است. الله عدالت کامل رو دارد، که به هیچ کس بی‌عدالتی نمیکند. پس این از صفات های سلبی و صفات های ثبوتی. مثال قول الله سبحانه و تعالی، الله میفرماید ولا یظلم ربک احدا، و پروردگار تو به کسی ذره ظلم و ستم نمیکند. قول الله است، به هیچ کسی ظلم و ستم نمیکند. ظلم و بی‌عدالتی نسبت به الله سبحانه و تعالی باید انکار کرده شود، در حالی که با اعتقاد کامل، باوری کامل، تو اعتقاد می نمایی که الله عادل است، عدالت او کامل است، پایدار است. فهمو؟ شاخه سوم صفات های ثبوتی. صفات های دو قسم است، ثبوتی و سلبی. اکنون فرع سوم صفات های ثبوتی را میگیریم. صفات های ثبوتی بر دو قسم تقسیم می شود. صفات های ثبوتی در الله ثابت است بر دو قسم تقسیم می شود. یکم ذاتی، دیگر فعلی. صفات های ذاتی و فعلی. صفات های الله ثبوتی و سلبی است. ثبوتی اثبات می شوند، ثابت شده. سلبی چیز؟ نفی شده. ثبوتی دو قسم است. ثبوتی دو قسم است، ثابت شده دو قسم است، ذاتی و فعلی. پس صفات های ذاتی چی است؟ صفات های ذاتی، صفات ذاتی میگویند این آن صفات هایی است که همیشه الله بر آن وصف می شود. صفات های ذاتی صفات هایی است که الله همیشه بر آن وصف می شود. و نه هیچگاه پیش از آن و این صفات الله سبحانه و تعالی به هیچ وجه و هیچگاه از او از بین نمی رود. از الله سبحانه و تعالی صفات ذاتی مثل شنوایی، سمع، مثل بینایی، بصر. فهمو؟ اینا صفات چی میگن؟ صفات ذاتی میگن، متعلق به ذات الله سبحانه و تعالی است، شنوایی و بینایی. اما قسمت از صفات های ثبوتی، قسم دوم صفات های فعلی است. صفات فعلی میگن این صفات هایی است که با اراده و مشیت الله واسطه است. این صفات ها با اراده و مشیت الله واسطه است. اگر الله بخواهد انجام میدهد، اگر نخواهد انجام نمیدهد. مثل استوا بر عرش، استوای الله بر عرش، مثل مجیء الله، آمدن الله، مثل فرود آمدن الله در یک شب آخر بر آسمان زمین. اینا چی هستند؟ صفات های فعلی هستند. از فعل الله، از اراده الله، از مشیت الله سبحانه و تعالی با مشیت او وابسته هستند. و شیخ میفرماید که و شاید هم صفت از دو جهت ذاتی و فعلی باشد.
از دو جهت صفت هم ذاتی هم فعلی باشد. به معنای کلام، سخن گفتن، گفتار. زیرا میگوید که اصل صفت صفت‌های ذاتی است. اصل صفت صفت‌های ذاتی است. زیرا الله همیشه سخنور بود و باقی میماند. سخن گفت و سخن میگوید و سخنش باقی میماند. اگر میگه به اعتبار آحاد بگیریم، یکی از اینا بگیریم، همین سخنگویی با خاص او ارتباط دارد. هر وقت بگوید بخواهد، هر سه بخواهد سخن میگوید. شاخه چهارم، هر صفت از صفتهای الله سه سوال رو در بر میگیرد. هر صفت از صفتهای الله سه سوال رو در بر میگیرد. یکم سوال یکم، آیا آن حقیقی است و چرا؟ آیا صفات الله حقیقی هستند و برای چی؟ سوال دوم، آیا تکییف، کیفیت کردن، کیفیت آن را ذکر کردن برای الله جایز است و برای چی؟ اگر جایز باشه برای چی؟ سوال سوم، آیا با صفات مخلوق، صفات الله آیا با صفات مخلوق مانند است؟ مانندش نمیتواند و برای چی؟ سه سوال رو در بر میگیرد. و جواب به سوال اول، بله، صفاتهای الله حقیقی است. صفاتهای الله حقیقی است. چون در اصل گفتار، سخن این حقیقی است. پس هیچ کس نمیتواند این را از آن بیرون بسازد جز با دلیل صحیح قطعی. فهمو؟ چون الله گفته است و کلم الله موسی تکلیم، الله چیز با موسی سخن گفت. پس صفات او حقیقی است. و جواب بر سوال دوم، سوال دوم چه بود؟ آیا تکییف، کیفیت کردن آن جایز است؟ کیفیت اون رو بیان کردن جایز است و چرا؟ جواب، نه، جایز نیست. کیفیت صفات الله را گفتن این جایز نیست به هیچ وجه. دلیل آن سخن الله سبحانه و تعالی است. الله میفرماید که ولا یحیطون به علما، و علم آنان یعنی علم انسان ها او الله را در بر نمیگیرد. علم الله همه چیز رو فرا گرفته است، اما علم انسان چیز الله را به هیچ وجه فرا نمیگیرد مگر آن چیزی که الله از خود در کلامش بیان کرده باشد یا که رسول الله صلی الله علیه و آله بر ما بیان کرده باشند. چون زیرا میفرماید شخص، زیرا عقل کیفیت صفاتهای الله رو درک کرده نمیتواند. عقل اینو درک کرده نمیتواند. این جواب دوم بود. اما جواب سوم، گفتیم هر صفت از صفات الله، در هر صفت از صفات الله سه سوال پیدا می شود. سوال سوم چی بود؟ آیا با صفات مخلوقان تمثیل مانند می شود و برای چی؟ جواب بر این، جواب سوم، با صفتهای مخلوقات به هیچ وجه صفات الله مانند شدن نمی تواند. چون الله می فرماید که لیس کمثله شیء و هو السمیع البصیر، هیچ چیز از مخلوقاتش، نه در ذاتش، نه در ذات الله، نه در نامها و صفاتهایش مانند او نیست. هیچ کس هیچ چیز مانند او سبحانه و تعالی نیست، نه در ذاتش و نه در صفاتش، نه در نامهایش. زیرا الله لایق کاملی است و بالاتر از الله چیزی نیست. بالاتر از الله چیزی نیست. پس نمیتواند به مخلوق خالق مانند باشد. زیرا مخلوق ناپوره است. مخلوق آفریده شده است. الکی ضعیفی در آن دیده می شود. به نیازهای بیشتر نیاز دارد. به چیزهای بیشتر نیاز دارد. پس مخلوق ناقص، ناپوره است و الله خالق و پوره و کامل است. پس شیخ می‌فرماید که تفاوت، نه که گوناگونی بین تکییف کیفیت و تمثیل مثال در آن است که این که تمثیل یعنی مثال زدن
بیان و ذکر کیفیت صفت است. بیان کردن و ذکر کیفیت صفت که این بر محدودیت آورده میرساند و کیفیت باشد بیان و ذکر کیفیت صفت این گونه است. کیفیت آن را بیان کردن که هر دو این ناممکن است در شأن الله سبحانه و تعالی ذکر کردن. اگر ما در تمثیل مثال بزنیم، در مثال زدن مثال بزنیم، کسی میگه که دست الله مثل دست آدم است. کسی میگه که دست الله مثل دست آدم است. در مثال اگر تمثیل مثال زدن اگر بگوییم، در حالی که این قطعا جایز نیست. حتی میتواند دستی گاو با مثل دست آدم باشد. نه، دست مخلوقات با مخلوقات مانند نیست. دست مورچه، دست پیشک میتواند مثل آن باشد. پس مانند که بین مخلوقات که اینها با همدیگر مانند نیست، پس اولا هست که دست الله سبحانه و تعالی لیس کمثل شیء، مثل مانند الله کسی چیزی نیست. این مثال تمثیل بوده، تمثیل مثال زدن. اما تکییف، کیفیت، مثال کیفیت میگه دست الله را با گونه معین توصیف و وصف میکند. دست الله را با گونه یک انسان وصف و توصیف میکند که با دست مخلوقات مانندش میکند. کیفیت شه فهمو؟ میگه کیفیت دست الله مانند کیفیت دست انسان همین گونه است. اینم قطعا جایز است از دیدگاه شریعت و این درست است و این مخالف عقیده اهل سنت و جماعت است. قاعده چهارم میگه فیما نرد به علی معطله. قاعده چهارم در آنچه که ما بر معطله ها انکار کنندگان جواب میدهیم، چون کسانی هستند که صفات الله را انکار مینمایند، از جهمی ها، از معتزله ها، از معطله ها، از اشعری ها، از ماتریدی ها هستند که انکار مینمایند. میگه بر اینا جواب، معطله آنهایی هستند که میفهم معطله کی هست اول بدونیم. معطله آنهایی هستند که برخی از نام ها یا صفات الله را انکار میکنند. این تعطیل انکار است. یا معنای آیات ها و احادیث را به ظاهر خود تحریف تغییر میدهند. شاید هر یکی ما باشون با این گونه انسان وا خدا باشه ما که صفات الله را انکار می‌نمایند یا که تعریف تغییر میدهند. اینا رو معطله میگویند. اینا رو معطله انکار کنندگان صفات الله نیز میگویند. پس قاعده عمومی جواب بر همه این معطله ها انکار کنندگان صفات الله سبحانه و تعالی این گونه جواب میدهیم. چگونه جواب میدهیم؟ این آیه ها، این آیات الله و صفات و احادیثی که در باب صفات آمده است، آنها اینها را از ظاهرشان تغییر میدهند، ظاهر نصها را تغییر میدهند که این بر مقابل گفته الله و رسول الله صلی الله علیه و سلم است. ظاهر آیات را تغییر میدهند است. همین گونه نیست؟ همین گونه است. مخالفت کردن، قرآن را مخالفت نمودن، احادیث پیامبر را مخالفت نمودن. دوم، خلاف راه این معطله ها، انکار کنندگان صفات الله، خلاف راه سلف صالح را گرفتند. که از صحابگان کرام و تابعین خلاف راه آنها را گرفتند، خلاف راه علما را گرفتند. چون هیچ یک از علمای اهل سنت صفات الله را انکار نمی کند، بلکه اثبات میکند، چون که لایق جلالت او سبحانه و تعالی است. پس سوم، هیچ دلیل صحیح و درست و صریح با گفته آنها در گفته آنها وجود ندارد. فقط از عقل خود عقل گرایی کرده سخن میگویند. چون ممکن است در باب صفات الله جهل های دیگری هم وجود داشته باشد. فهمو؟ بارک الله فیکم. این بود قسمت. اکنون در اینجا ما دست رو با پایین میرسانیم، بسیار بعد طولانی نمیکشیم. اکنون از من به شما سوال میدیم. در اینجا منتظر من نگاه مینمایم که خواهران برادر در اینجا جواب بگردانند. از این درس یک چند سوال میدهیم، بعد به سوال شما جواب میگردانیم. اول سوال مرا جواب بدهید. ما در اینجا در باب صفات الله سبحانه و تعالی صحبت کردیم. گفتیم صفات الله سبحانه و تعالی با نص قرآن و سنت اثبات کردن میشوند.
این رو توحید قسمی سومی از توحید میگویند، توحید اسما و صفات، توحید نام ها و صفات. توحید و نام ها و صفات اثبات نامیم آن نام ها و صفات هایی که الله اثبات کرده است یا که رسول الله با احادیث صحیح برای ما بیان کرده است فهمو و انکار کننده آن را انکار نامیم. پس ان همین صفات الله سبحانه و تعالی بر چند قسم تقسیم می شود. صفات الله بر چند قسم تقسیم می شود. کی میگوید؟ کی میگوید که صفات الله بر چند قسم تقسیم می شود؟ ما حاضر گفتم این رو. خواهران بنویسین. برادران جواب تین. کس میدونه دست برداره. کم داره. توصیه حساب میکنیم. صفات الله بر چند قسم تقسیم می شود؟ یک از گفتن بر 4 قسم. کی میگوید با؟ یک از 4 قسم گفت. یک از گفت 2 قسم سلبی و ثبوتی. یک از 4 قسم گفت. کدام شک باور کنید؟ یک راو نشدن برابر شدن. یک از سلبی گفت، یک از سلبی گفت، ثبوتی 2 قسم، یک از 4 قسم گفت. کدام شک کی با طرفدار کی میکند؟ کی طرفدار 4 قسم میکند، کی طرفدار 2 قسم میکند؟ هیچ کس طرفداری نکرده است بچه؟ خیلی چه طرفداری کنید آخی؟ یک از 4 قسم گفت، یک از 2 قسم. خیلی 2 کس شید. یک از با 3 قسم گفت. خیلی 2 کس شید. 3 کس شید. خیلی 3 کس شید. خیلی جمعه میشه که سلبی و ثبوتی هستند. بله بوده است. غالبیت گفت 3 قسم значит 3 قسم بوده است. 2 قسم بوده است. 3 قسم نادرست است و 4 قسم نادرست است. بلکه صفات الله به 2 قسم تقسیم می شود. خیلی گفتن که سلبی و ثبوتی. کی میگوید سلبی چی است، ثبوتی چی است؟ کی میگوید سلبی چی است و ثبوتی چی است؟ خواهران بنویسین. اینجا ما چیزا که شدگیم. کسی که می نویسد در اینجا بنویسد. کسی که میخواد جواب تیاد بنویسد. پس صفات های سلبی چگونه صفات ها هستند و صفات های ثبوتی چگونه صفات ها هستند؟ خلاصش در 2 کلمه. تستر. همون کسی که گفت که بعد 2 قسمه شاید هوای جواب تیه. الله اعلم. که اون کسی که بود پیش میگذره در بیان جوابی صفات الله که 2 قسم دست سلبی و ثبوتی. بله. بله گوش داریم. سلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله. Fatih Allah sağlıyor ki Fatih Allah sonu atak tabi serage baroy kodu. Fatih Allah sonu atak na serage bamuna di atak ki atak kodila ve atak ki aykırı ظلم درو کدگه. بله بله درست. پس برادر ما درست گفتن صفات ها که 2 قسم هستند سلبی و ثبوتی
سلبیش صفاتایی که از الله نفی می شود، ثبوتی صفاتایی که به الله اثبات می شود. سوال نوبتی پس مادامی که صفاتهای ثبوتی ثابت شده به الله سبحانه و تعالی به مثل حیات، دانش، قدرت است، همین صفاتهای ثبوتی در نوبت خود به چند قسم تقسیم می شود و کدام ها هستند؟ صفاتهای ثبوتی، صفاتهایی که به الله ثابت می شوند، صفاتهای الله دو قسم بوده است، سلبی و ثبوتی. همین صفاتهای ثبوتی که صفاتهایی که به الله ثابت می شوند چند قسم هستند و کدام ها هستند؟ کی میگوید؟ جوابتیتون سست هم خیلی سست جوابتین دیگه، مگرم که همه درس را از شما پرسیم. قطعا دفتر رو شکلین توی فایده شب نویسین. صفات الله سبحانه دو قسم در سلبی و ثبوتی. پس صفات ثبوتی ثابت شده بر الله سبحانه تا چند قسم است و کدام هایند؟ صفاتی که الله در خود ثابت کرده است چند قسم و کدام هایند؟ کی جواب میتیه؟ و علیکم السلام و رحمت الله. هیچ کس نمیدونه، هیچ کس که ندونه. حیف که از هدیه محروم شدید. خدا میگم خیر. صفاتهای ثابت شده الله دو قسم هستند، ذاتی و فعلی بوده است. صفاتهایی که در الله ثابت میشوند، صفاتهای ثابت شده الله دو قسم بوده است، ذاتی و فعلی. اول درس دیگه بعد درس گذاریم، بعد میپرسم با همین درس‌ها با میپرسم. برای همین خوب دقت دید خواهران و برادران. پس صفات الله با چند قسم است؟ با دو قسم، ثابت شده و رد شده. صفاتی که به الله ثابت میشوند که الله ثابت کرده است یا که رسول الله با احادیث ثابت شده است ما ثابت نکنیم. اما صفاتی که الله و رسول آن را از خودش نهی کرده است ما آن را نهی می‌نماییم، ثابت نمی‌کنیم، منفی هستند. پس همین صفاتی که الله با خود ثابت کرده است دو قسم است، ذاتی و فعلی بوده است. صفات‌های ذاتی و صفات‌های فعلی. پس صفات‌های ذاتی چگونه صفات هستند؟ کی میگوید؟ مثال نمیگم، مگو صفات ذاتی چگونه صفات هستند؟ صفات ذاتی الله صفات‌هایی هستند که به همیشه به الله وصف میشوند. با مثل سمع، شنوایی، بینایی. این اما صفات‌های فعلی چی؟ صفات‌های فعلی چگونه صفات هستند؟ نه، صفات‌های فعلی صفات‌هایی هستند که با اراده و مشیت الله واسطه است. اما بعد مثال چیز استوای الله بر عرش، مجیء آمدن الله بر آسمان زمین، فرمودن الله بر آسمان زمین در یک شب آخر، سخن گفتن. بله. پس ما گفتیم در هر صفات الله سبحانه و تعالی، در هر صفات از صفات الله سبحانه سه سوال. آیا صفات الله حقیقی است و چرا؟ آیا کیفیت آن را ذکر کردن جایز است و چرا؟ آیا صفات الله با صفات مخلوقات مانند کردن میشد و چرا؟ گفتن چیز؟ بله، صفات الله حقیقی، چون گفتار اصلا حقیقی است و هیچ شکی نیست. و دوم گفتیم جایز نیست که صفات الله کیفیت صفات الله ذکر شود. و خاطر چیز؟ دلیل آن ولا یحیطون به علمه، علم بندگان الله را چیز فرا نمیگیرد. علم الله هم را فرا میگیرد، که علم بنده چیز هیچ وقت نمیتونه الله را فرا بگیرد مگر آنچه که الله بر بندگان آموزنده باشد. و جواب الله گفتن صفات‌های مخلوقات هیچ وقت با صفات الله سبحانه و تعالی نمیتواند. دلیل آن لیس کمثله شیء و هو السمیع البصیر، مثل مانند الله کسی نیست و او شنوا و بیناست. خیر، در همین جا توقف میکنیم. ان شاء الله سوالی باشد با سوال شما جواب میدهیم. اگر سوال باشه بنویسید. کی چی سوال دارد بنویسید، من با سوال شما جواب میگردم.
салом алейкум. Ман як суол доштам. Марде ки зани худро хай сухани безеб мегӯяд, талоқ намешавад. На, агар мард зани худро ин гуна сухана бигӯяд, талоқ намешавад. Не ки ин сухана шоиста нест ки гуфта шавад. аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло моро ҳидоят намояд. агар ки инро набошад, дар ҳақи бояд тухма зада аст. Набояд мард нисбати занаш имрӯз суханони қабиҳро гӯяд. ой ҳамсари ту аз ту аз ҳар касе ба ту наздиктар аст. оромиши ту аст. ва бо як саволи дигар. марде 3 талоқ қасам хӯрад ки зино намекунад. агар зино кунад ё сабшини холӣ равон кунад бо ягон зани бегуна, занаш талоқ мешавад. агар мард ба 3 талоқ қасам хӯрд ки агар ки ман зино кунам занам 3 талоқ, агар зино кард занаш талоқ мешавад. занаш талоқ мешавад. аммо бо касе сухан кард, сабшинероӣ кард, дар ин ҳолат талоқ воқеъ намешавад. аммо агар қасам дар ин ҳолат қасам бигӯяд ки агар ман бо касе гап занам, агар бо касе гап занам талоқ, бо касе сухан бигӯям занам талоқ, агар ки бо касе нависон ё ки сухан кард аз занҳои номаҳрам ки бо онҳо сухан бигӯяд, пас занаш талоқ мешавад. алиъузу биллаҳ. барои ҳамин бисёр эҳтиёт кард. бениҳоят дар ин маврид бояд дар масъалаи талоқ инсон эҳтиётро пеша бигирад ва набояд бо занҳои номаҳрам сухан бигӯяд. аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло мардоро ҳидоят намояд. мардои ҷоҳило ҳамаи аз дин дур шудан аст. инсон аз дин дур шуда аъузубиллаҳ ваҳшӣ мешавад. чӣ буд суол? суол боша бинависед. این کار میکنن یا که سلوکی ارپچ خودش داخل میکنن آیا این شخص گناهگارن یا که کفرن؟ حالی میاد انشالله در دست کلاشایی میاد درس آینده در انشالله که میاد حالتی میشد که کفر میشود. این کار کردن صفت الله سبحانه این کار کردن با دانش این کفر است کافر میشود انسان فهمو بعد علم کفر از این انسان کفر میشود چون صفاتی که الله در خودش اثبات کرده در کتابش یا که در سنت پیامبر صلی الله علیه و آله این کار میناموی فهمو این کفر میشود الاعوذ بالله. برای همین ابن عثیمین ولی در درس آینده شاید بیاید یک نقطه های خیلی خوبی را در باب صفات الله سبحانه و تعالی اثبات کردن آنها که این کار کنندگان آنها ذکر می‌نماید در آن باب ان شاء الله که این مسئله را خوب شرح می‌دهیم. سوالی هست کسی سوال یا اون کسی که سوال دارد؟ و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. مرحمت مردم گفتی بعضی برادرها مردم خواهین سوالی باشد مرحمت کنین. در پایان سوال بنویسین در سوال شما قدر توان جواب بگردونیم باذن الله تعالی. الله همه ما را در حفظ و امانش نگاه بدارد. ما در پایان کامنت شدگیمان در اینجا امروز درس هست ان شاء الله گفته در اینجا میتونه که بنویسید کسی اگر که سوالی داشته باشد سوالاتون رو بنویسید. سلام علیکم و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بزرگ سوال دوستی یا بابا دولم بچه سلام علیکم داروش به خیلی همین دیشان‌ها شده تو همین حقوق زرانی عروض بسیار نمی‌شود. خود جاهلیت ما دامو فکر حدیث خدمات تمام کردیم که حقوق زرانی عروض بسیار آیا نمی‌دونیم چطور می‌آییم سافته از نمی‌کنیم. الله می‌فرماید که و من یتق الله یجعل له مخرجا. اگر هر کس که از الله بترسد الله برای او راه را آسان می‌کند. اگر انسان از الله سبحانه و تعالی بترسد البته که الله سبحانه و تعالی برای او راه را می‌کشد، راه را آسان می‌کند.
همه راه نیکبختی ها، همه راه کشایش این چی است؟ این از الله سبحانه و تعالی ترسیدن است و دعا میکنی و از پای کار زندگی میشوی. مقصد قبول بیرد شده هم قدم میکنیم مقصد و یک اسلوبی میمونه که مقصد در همه سیستمون یوکتان سلی اونم وقتی خینده مقصد همه دونیم الله کمکش کنه. قبول بیرد حتی الله کمکش کنه. قدر در سیدو کفتیم روسته یکم نتیجه نبود نمیتونه نباید الله با حالش رحم کنه. بعد بگیم قبول الله حال ما را آسان کنه. کجا بگیم قبول هست کجا وقتی بگیم قبول که همین به یک خونه مقصد دیگه کلینکه کنه و مقصد مدگیان هستون وقتی سوزن میگیرن تو مقصد نمیدونم حتی باید چکو کنیم تو آخه در چی مسئله سوز نمیگیرن آخه؟ سبب سوز نگیرشون در چی است؟ در دین است، در دنیا است، در اخلاق است، در چی است؟ اصلا در مسئله همون اخلاق همدیگری سوز نمیگیره ایش میگیره که مقصد نمیکنه ما را این حکمت نمیکنه گردانی نمیکنه و ایش نمیگه ایش مقصد نمیشه اصلا هیچ فهمیده نمیشود حالا که حال کمگی مقصد دوست میکنی اشتراک میکنی مقصد پیش برای ایش دوست میکنی ایش برای مقصد نمیدونی که کدومی شد هم فقط نکشت میکنی که امیرا مقصد خواری اسلامی که مقصد اگر تگوست کش مقصد که ایش کلوم است که باید هم سرنگ افا مقصد دخلی بکنی تو ایشان مقصد فهمیده نمیشه حال بکن رازبور ایش این نمیدونیم چکو کنیم خدشون یگانه راه حل مشکلات های آنها را حل کردن است. چی مشکل دارن هم مشکلاتشون حل کردن است. اگر مشکل در فهم دین دارن حل می شود. اگر در مشکل در ادب و در اخلاق دارن آنها باید ادب و اخلاق بیاموزند. هر که موافق آن مشکلات دارد ان شاء الله که باید حل فصل بگردد. الله سبحانه و تعالی آنها را برای راست راهنمایی کند، توفیقشان بدهد که با این از این خطاها دست بکشند با سوی نیکی راهنمود شوند. الله هدایتشان کنه. خب یو هم مسئله دین دانی مقصد که دارم مقصد مسئله دین کسا دارد برای سبب اصلا هم دیگری خشکو دوستان بگیرم الله سبحانه و تعالی اینا را به راه راست هدایت نماید. پس آنکه حق است، آنکه سخنش حق است باید چیز باید پذیرفته شود و آنکه سخنش نادرست است باید تسلیم شود و با سوی حق باز بگردد. همین راه حل همین است. الله می‌فرماید که در آنچه که شما نیزا و کشمکشی کردید با سوی الله و سنت پیامبر اسلام باز بگردید، با سوی رسول الله باز بگردید. پس در آنچه که موافقید از کشمکشی و نافهمیدش باشند با سوی دین الله باز بگردند و یک حکم نیکی بین آنها باشد تا که حل بیاید، مسئله حل بیاید ان شاء الله. الله خیرتون دهد. توحید اسما و صفات. استاد همین نویسندگی من را درباره توحید درست است. توحید اسما و صفات، توحید خواهر در نویسندن و فیلم از درس نویسندن توحید اسما و صفات، توحید نام ها و صفات های الله. بله درست است. اینجا اثبات کردن آن چیزی که الله اثبات کردن آن چیزی که الله اثبات کرده است و در کتاب خود یا با زبان رسول خود از نام و صفات ها بدون تحریف و تعطیل و تمثیل و تشبیه. بله بهترین است. این است عقیده صحیح و درست در باب صفات الله سبحانه و تعالی. تحریف به معنای تغییر، بله تحریف تغییر دادن، تمثیل به معنای انکار، بله مثال زدن و تعطیل به معنای انکار، بله تمثیل به معنای مثال زدن، بله مثال آوردن، تشبیه به معنای مانند کردن، بله درست است. و بر این چیزها سوره شورا آیت 11 و سوره اعراف آیت 180 در بین آن کسانی که تحریف میکنند یا تغییر میدهند، تعطیل میکنند، انکار میکنند، تمثیل میکنند، مثال میارند یا تشبیه میکنند، مانند میکنند، این سوره ها است رد بر آنها. بله درست است. و دومش کنی صفات الله دو قسم می شود، صفات ثبوتی و سلبی. این نشون را هم پیوست نما و همچنین صفات ثبوتی که ذاتی و فعلی می شود این نشون پیوست نما با یگان مثالش با زیباتر می شود. استاد گرامی قدر سوال این است که شوهر خواهر و خواهر حج رفتن درست است؟ نه درست نیست. شوهر خواهر
با شوهر خواهر و خواهر حج رفتن درست است؟ چه شوهر خواهر؟ منظورش به فکرم که قیسینگلش با قیسینگل نه درست نیست. نه با قیسینگل رفتن درست نیست. با قیسینگل به حج رفتن درست نیست چون محرم نیست. از فتنه او بترسید. هیچ وقت قیسینگل با همراهی مرد نرود. دختر و خانم دختر با همراهی. بله. السلام علیکم استاد، شما مینوت موندگی. مینوت موندگی. ما تای خاطرم برام خیلی بر وقت نمی نویسین که مینوت است آخه. از خاطرم برام زود نمی شود. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. استاد الله جزای خیرتان دهد. الله بر شما جزای خیر دهد. الله از شما راضی باشد. الله سبحانه و تعالی بر ما و شما توفیق بر بندگی عطا فرماید و جزاکم الله خیرا. الله ما و شما را موفق بگرداند. السلام علیکم دامولا، اگر انسان گوید از نماز پدر و مادر حرمت کردن خوب است، گوید چی می شود همان انسان؟ بله، نماز به شکی این از اصل دین است. در اینجا برادر سوال کردن، این را ما نودیدیم راستی. عذر بسیار برادر گرامی. نماز، حرمت نماز از حرمت هر کس بالاتر است. حرمت احترام کتاب الله و سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم، سپس نماز و سپس چیز؟ احترام پدر و مادر. سپس احترام پدر و مادر. در این جای برادر گرامی گفتن که السلام علیکم دومولا، اگر انسان گوید از نماز پدر و مادر حرمت کردن خوبتر است، نه، این سخن تماما نادرست است و شاید از روی جهل نادانی گفته است. اگر انسان نماز نخواند، حرمت پدر و مادر اگر به درجه اعلا باشد برای انسان در روز قیامت هیچ فایده نمیدهد. حرمت احترام پدر و مادر هنگام پذیرفته می شود که انسان با نماز باشد. اما بی نماز شاید در این دنیا با خاطر احترام پدر و مادرش که برای ما واجب است، اینا باید حتما انجام بدهیم، الله شاید اجر پاداش برای وی بدهد، لیکن در آخرت هیچ نصیبی ندارد شخص بی نماز. برای همین علاوه با نماز خواندن احترام پدر و مادر، این برای ما زیباتر میگردد که دنیا و آخرت آباد می شود. اما اگر انسان نماز بخواند و پدر و مادر را احترام نکند، احوالش در روز قیامت بد می شود. اما اگر انسان نماز نخواند، پدر و مادرش را احترام هم کند، در روز قیامت احوالش بد می شود و نجات نمی یابد. هیچ نجات و پیروزی نیست مگر اینکه با نماز خواندن و پدر و مادر نیکویی کردن، چون این واجب ماست. امیدوار هستم که در اینجا باشی و صدا بر گوش رسیده باشد. بارک الله فیکم. اخی ابو ابراهیم، سلام علیکم. و علیکم السلام. با خطاگی چخیل باید گویی که زن یافتم از اینترنت؟ چخیل با خانگی با خانگی چخیل باید گویی که زن خیلی نگیم. من میگوی خیلی پدر بودم، من از اینترنت از زن یافتگیم. خیلی همه را بیا آسوقالی کنید. این قبول چی میگویی؟ اگر گویی که از اینترنت یافتم روز نمیشود، چون غالبا در اینترنت زنهای خوب نمیگم نیستن، هستن الحمدلله، ولیکن بعضی از اونها فساد شده هستن الکی، چون قطعی ده ها و صدها نفر شده صحبت ها و قطعی هر کسی صحبت کرده باشن، بعد در آخر با بعضی از خواهران شنیدیم و برای ما خبر رو آوردن، بعد دیگه خودشون متقی میگیرن، دیندار میگیرن، پناه باسی الله. یکی از برادران، نه تنها خواهران پس نمیزنیم، خواهران خوبی زیاد هستند. خواهرانی که در اینجا الحمدلله که در تحصیل علم هستند، آنها خواهران خوبی هستند. الله موفقشان میگرداند. و نسبت تمام خواهرانی که در اینجا هستند گمان نیک داریم و گمانهای ما را تلاش نمایید که نیک قبول نمایید و از نیکان باشید. الله حفظتان کند. الله خیرتان دهد. سوال دیگری هست؟ سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. خوب هستی ان شاء الله. جزاک الله خیرا. بارک الله فیک. یک سوال بکنم، همه عقیده که سر قسم مختلفش از ابن تیمیه رحمه الله یادم عالم و تقسیم بندیش کرده. تقسیم بندی توحید از جانب ابن تیمیه هم نیست برادرین.
اینا ما با ابن تیمیه هم نسبت نمیدیم این تقسیمات رو، بلکه این تقسیمات رو علماها اتفاق کردگی هستند بر این تقسیماتی که هست، چون تمام کتاب الله سبحانه و تعالی را نظر کردند و توحید الله سبحانه و تعالی را از این قسم بیرون نیافتند. ابن قیم رحمه الله تعالی این تقسیمات را بر دو قسم تقسیم کردگی هستند، بر دو قسم گفتگی هستند: توحید قصد و طلب از جانب آنها این تقسیمات آمدگی است، فهما از جانب علما، و در این تقسیمات علماهای اهل سنت نه علمای اهل بدعت، علمای اهل سنت بر این اتفاق دارند. اتفاق آنها در این است که توحید الله سبحانه و تعالی بر سه قسم جدا می شود، یک سه قسمت دارد. ابن قیم و علمایی که بعد از ابن قیم آمدن این را اجماع کرده، اتفاق کرده، قبول کرده است، مورد پذیرش است. یعنی پس این را از کجا گرفتن؟ از کجا فهمیدن که توحید الله سبحانه و تعالی سه قسمت است، به سه قسم تقسیم می شود؟ از نظر کردن از کتاب الله سبحانه و تعالی و از سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم دیدن و از نظر گذراندن و در حال نیافتن صفات الله سبحانه و تعالی را، توحید الله سبحانه و تعالی را، مگر اینکه از این سه شاخه است. توحید ربوبیت است، این الله سبحانه در کل قرآن در باب ربوبیتش سخن گفتگی است، یا که الوهیت در باب عبادت صحبت کردگی است، عبادت باید از برای او صرف شود نه از برای غیرش، یا که توحید اسما و صفات. و این رو اگر ما اول سوره فاتحه را نگاه کنیم، اگر از اول سوره فاتحه الکی شروع می شود این قسمت توحید. ما همین سه قسمت توحید در سوره فاتحه دریافت کرده می توانیم. میگن بسم الله الرحمن الرحیم، رحمان گفتن بسم الله به نام الله. در همین بسم همین به نام الله گفتن اینه که کمک یاری استعانه میشه، کمک یاری قدم این الکی کمک یاری از جانب الله میشه، این الوهیت میشود. الرحمن، رحمان چی است؟ نام الله است، صفات الله است. الرحیم صفات الله است. الحمد لله رب العالمین میگیم، الحمد لله رب العالمین، ستایش پروردگار عالمیان را هست. پروردگار عالمیان توحید چی است؟ توحید ربوبیت است، الله را رب عالمین میشماریم. الرحمن الرحیم توحید صفات است، الله را با صفاتش اقرار اعتراف می‌نماییم. مالک یوم الدین توحید ربوبیت است، الله را رب آخرت می‌دانی، مالک پادشاه دنیا و آخرت می‌شماری. اکنون ایاک نعبد و ایاک نستعین میگوییم. ایاک نعبد تنها تو را ای پروردگار عبادت می‌کنیم، تنها از تو کمک یاری مدد می‌طلبیم. الوهیت است، توحید عبادت است. فهمو؟ اگر تو آخر آیاتان رفتن گیرید، حتی در همین سوره فاتحه در هر سوره این تقسیمات رو پیدا کردن میتوانیم. انا همین گونه تقسیمات علما نظر کردن چه کردن؟ انا همین رو گفتن که توحید انا همین سه قسمت است، قسم چهارمش نیست. بله. صدات برادر پست است، صدات پست است، نفهمیدم. حضور میگم خبرات جای دخولم هر دفعه من مسئله و ابن عباس تصرف شده بود، انا یک کسی با علم شده از دیگری پاکتا مشخص نمیشه و او را دیدن و که در اینکه حضرت بیور همین میگن وقت در مسئله پرسونال بحث چه قسمی کرد. اما میگن شما ابن تیمیه همین تعبیر در پرسونال می‌کرد و خودش اولین بیشتر ابن تیمیه برای خمیدون امیر با ابن تیمیه را میتونن اصل داره نداره؟ نه با ابن تیمیه نسبتش میتونن نه، بلکه من راستی در یاد ندارم، حاضرش در یاد ندارم، لیکن ان شاءالله که مثلا با نظر می‌نمایم علمای پیش از ابن تیمیه این رو در کتابشون اثبات کردگی بیان کردگی هستند. پیش از ابن تیمیه این نسبت دهنده ها با ابن تیمیه الله اعلم چه مراد چه مقصد دارن، ولی پیش از ابن تیمیه هم علماها بودن که چیز مثل ابن خزیمه و دیگر علما که بیان کردگی هستند این توحید رو. فهمو؟ یک توحید ربوبیت رو ذکر کردگی هستند، الوهیت رو ذکر کردگی، اسماء و صفات ذکر کردگی هستند، ولی آن رو سه قسمت گفتگی چیز شاید ذکر کردگی باشند، شاید ذکر نکرده باشند، لیکن من پیش از این رو چیز در خاطر ندارم، دیدگی نیستم. برای همین این رو موردی نظر کردن لازم است. خوب شد. الله حفظ کنه برادر، جزاک الله خیرا. سوال خوب است. سوال دیگری هست در اینجا؟ اون که سوال داد. بله.
در این حالت برادر ما گفتن که میتونه که دروغ گفتم و خیلی سالی رو ما نخوانیم یکی فراموش کردیم چه خشید که خیر از اینترنت یافتیم یا خواهر خیلی شرط نیست که بگو از اینترنت یافتیم خیلی که یا خواهر پیدا شده از گفته میگیری خواستگار میفرستی پدرت هم میگیری مادرت در طول سر شاید لگن نمیمونی پر از هر چیز رو منش میگیری هم عادت تشکیل مادر خیلی میری بسم الله. میگن طالبان چگونه عقیده دارن. طالبان در مذهب حنفی هستند اگرچه کلا در مذهب ابو حنیفه هم پیروی نمیکنن مثل هم حنفی خمونواری آنچه که موافق خواهش طلبات نفسشون هست میروند در عقیده ماتوریدی هستند. هم یک بار شما با خود سوال نکردید که همین چرا همین انسان ها خودشون را چیز به یک مذهب به یک رویه منتسب میکنن؟ معلوم میشه که همین هر کس به یک رویه منتسب کنه معلوم میشه که از اهل سنت نیست. تو اگر ما مدام که اهل سنت باشی هم پیروی سلف صالح باشی تا آخر بگو ما پیروی قرآن و سنت هستیم ما پیروی سلف صالح هستیم ما اهل سنت هستیم. هر کس که خود را از اهل سنت برآورد با این نام ها من ماتریدی هستم من اشعری هستم من نمیدونم دیگر خلاص دیگر رفت برآمد از اینجا و در عقیده ماتریدی هستند که ماتریدی عقیده نادرستی را در عرصه جهان خاصا در دیارهای خراسان زمین آسیای میانه منتشر کردگی هستند. عقیده نادرستی است خاصا در باب صفات الله سبحانه و تعالی در باب ایمان که درباره این ماتریدی ها ما یک صحبت قدیمی داشتیم در بیان آنچه که اشتباهاتی که آنها دارند مخالفتی هایی که دارند. بله و همچنین این طالبان سبحانه و تعالی ما رو برای راست هدایت نماید. طالبان یک گروه از طالبان صوفی هستند یک گروه آنها صوفی قبر پرست است. آنها در گروه خود بود در داخل خود بود تقسیمات گوناگونی هم دارند در داخل خود. و علیکم السلام و رحمت الله. یک بردار از پریویت گویی را خسته شده هم قبل پریویت فیسلانه که السلام علیکم. علیکم السلام. الله المستعان. خیر سوال بله برادر. با امیر مسئله ابن تیمیه رحمه الله حضرت برای چی مرجعه ها را تکفیر نکرده است و گروه ها تخصیص کنند؟ قول سلف هست که مرجعه ها را در عموم در تکفیر کردند و ابن تیمیه رحمه الله را بدیش کرد یا نه؟ نه برادر گرامی مرجعه ها را پیش از تیمیه هیچ کس تکفیر کردگی نیست و ابن تیمیه رحمه الله تعالی از آن علمای پیشین پیروی کرده رفتگی است. هیچ کس از مرجعه ها را از اهل سنت تکفیر کردگی نیست. مرجعه ها را در این باب کس میگه که مرجعه ها تکفیر میکنند و غلط میکنند. مرجعه ها از اهل بدعت هستند. مرجعه ها از اهل بدعت هستند اما در آنچه که تکفیر کردگی هستند اینا خوارج تکفیر کردگی هستند. ما مرجعه غلط رو نمیگیم. مرجعه غلطی که مثلا که جهمیش رفتگی هستند اون رو در نظر نداریم فهمو چون اصلی پیدایش آنها از همین گروه ها است از همین طایفه ها است پیدا می شود. هنگامی که خوارج پیدا شده بودند در مقابل آنها مرجعه ها پیدا شدند. خوارج که مردم به گناه تکفیر کردند در مقابل آنها چی پیدا شدند؟ در باب وعید را باب آیه های وعید را گرفتن خوارج در اینجا در مقابل آنها مرجعه پیدا شد. در همون اصل آخر اصل همین زمان صحابه و بعد صحابه بگیم در اصل تابعین اینا پیدا شدند و مرجعه ها را کسی تکفیر کردگی نیست. مرجعه ها را مگر اینکه مرجعه های غلطی که باشند آنها خیلی ها بله چون هر طایفه هر گروه 73 گروهی کس با خود غلط هم دارن غلط فهمو غلط ها دارن که غلطاش تکفیر کردگی هستند که مرجعه را کسی تکفیر کردگی نیست و پیش از ابن تیمیه باشه اگر نه زمان ابن تیمیه برای همین ابن تیمیه رحمه الله تعالی از پیش از آنها را چیز گرفتگی است. از سخنان علما ابن تیمیه از پیش خود سخن میکرد حتی از علمان پیش پیروی میکرد. برای همین اگر نظر نمایی در فتواش خصوصا اگر نظر نمایی هر مذهبی را که میآید در حق آن ترحم میکند اینکه رحمه الله تعالی میگوید. فهمو بارک الله فیکم. بله فهمو حضرت امیر فرض الله این مرجعه چه حضرت
تماما ایمان در باب ایمان اگر ما اصل اعتقاد مرجئه را گریم، در باب ایمان چیکار میکنن؟ عمل رو از ایمان میبرن. مرجئه ها در باب ایمان عمل رو از ایمان میبرن. لیکن انسان اگر هر عملی که اگر انجام میدهد و یا باید چیکار میکنن؟ اعتراف میکنن. به مثل اگر که ما ابو حنیفه را بگیریم، مرجئه فقها دو قسم هستند. مرجئه فقها است و مرجئه است. مرجئه فقهاش از اهل سنت هستند و مثل چیز ابو حنیفه آوردگی نظریه های دارن، سخنانی هست. فقها اینو قسمی خفیف، قسمی سبکش است. اما مرجئه های غلط آنها قسمی بالایش است. اگر کسی سوال دارد سوال شد بنویسه. حاضر من یه لحظه میدارم انشاءالله. اما قولا را خواهان کرده، حتی قولا که میگن عمل همین نسبت به اون مرجئه ها نیست. چی گفتگوی نفهمیدم. برادر شما چی گپی گفتین؟ راستی من بر آمدم چی سخنی گفتید؟ سخن ادامه دهید برادر. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. استاد خوب هستید ان شاء الله؟ خوب هستیم الحمدلله. وقتی به نماز می ایستیم در فرض نه در نافله والدین صدا زنند نماز دوام دهیم یا اول آنها اطاعت کنیم؟ بارک الله فیکم. سوال خوب است. اگر انسان در نماز فرضی باشد حتما که معلوم است که نماز فرضی را میخواند از چیز از قول الله سبحانه و تعالی پیگیری می نماید، پیروی سخن الله سبحانه و تعالی می نماید و از نمازش رو کامل می نماید. اما اگر در نماز نافله باشد علما در این سخنهای دارند، میفرمایند که خواستن ابن عثیمین در این مورد من در صفت نماز پیامبر بود ذکر شده بود. وقتی سوال می شود در این ذکر می نماید اگر انسان در نماز نافله باشد، اگر پدر مادر او را جیغ زدن فرار زدن، اگر نمازش رو ادامه بدهد پدر مادر عصبی نشوند، ناآرام نشوند، در این حالت نمازش رو ادامه بدهد کامل نماز، پس به سراغ مادرش شود، پدر مادرش شود، به فرض پدر مادرش شود. اما اگر که فرار زدن پدر مادرش ناراحت شوند و در خشم و غضب بیایند از این فرزند، در این حالت پس میتواند که نماز را قطع نماید رود بر فرض پدر مادرش برسد.
این حالت را علما رحمهم الله تعالی ذکر کرده هستند. من قال الایمان قول و عمل من قال الایمان قول بلا عمل بلا عمل جلال شده فليس هو من اهل الدین حق. بله وی از اهل دین حق نیست، این گپ درست است، اشکال نداره در این، وی از اهل بدعت است. این سخن خیلی هست که حرفا نادرست هستند. ولا مؤمن ولا معتد ولا عامل بدین الحق. اما ولکن مؤمن نیست گفتن این سخن نادرست است. این تکفیر کردن مرجئات، این سخن کی باشد، این سخن نادرست است، این مخالف عقیده اهل سنت و جماعت است. فهمو کسی این سخن گفته باشد. بله بعضی نقطه‌هاش بله درست است که از اهل حق نیست، درست است، 100% است، یک شک نیست. وليس هو من اهل الدين الحق، درست است، ولكن ولا مؤمن و ایمان مؤمن است. بله این درست است، مؤمن است ولیکن مسلمان است، مؤمن است ولیکن مسلمان است. ولا محتد و راه هدایت را نیافته است، درست است. ولا عامل بدین الحق، بله با دین حق عمل نکرده است، این سخن در این شک نیست. ولا قابل له ولن، این کلمه خیلی هستن که تماما پیوسته‌شون سوز نیست. این از کجای پیدا کرده برادر که درست است، خوندنشون دشوار است. کلمه با هم دیگر میگه که چگونه که یک چیز رو میگیرید چیز که کلمه چپانه هم کن، خیلی چپانه شده هستیم. بعضی خوندیم اینه که آخرش با خلاصه بله کمال دین با کمال فرض هاست. میگه در اینجا میگه قد علمنا، پس میگه اعلمنا ان کمال دین بکمال فرائض. بله کاملشتن دین با کاملشتن فرایض هاست، در این شک تردید نیست، در این نگاه شک تردید نیست. استاد در نماز اول تسبیح بعد آیت الکرسی خوانده میشه، در نماز اول تسبیح بعد آیت الکرسی خوانده میشه. نفهمیدم چرا نظر دارد در نماز اول تسبیح بعد آیت الکرسی خوانده میشه؟ در بعد نماز ها، بله در بعد نماز که نماز رو به اتمام رساندی، ذکرهایی که بعد نماز هستن، استغفر الله، سبحانك، چی بود نمازی که بعد نماز؟ نه اللهم انت السلام، ذکر دعای مشهور است که اللهم انت السلام. همین خلاصه بعد استغفار میگویی، سپس ذکرهایی که بعد نماز هستند آن ذکرها را انجام میدهی، یک 4 تا 5 تا ذکر زیاد نیست، و سپس چیز رو میخونی، سوره ذکرهای تسبیح ها را، سبحان الله 33 بار، الحمدلله 33 بار، الله اکبر 33 بار، و بعد این سوره اخلاص، فلق و نصر را میخونی. اگر شام و بامداد باشد 3 باری، غیر این نمازها 1 باری، و سپس آیت الکرسی را میخونی. به همین چیز از پای زندگی میشه. السلام علیکم و رحمت الله. امیدوار هستم که خوب هستید. الحمدلله خوب هستیم، الله خیرتان دید. استاد از عقیده گروه القاعده با خبر هستید؟ بعضی از علما قسمی از آنها را خوارج نمیدهند. از قبیل ابن باز رحمه الله، آیا این حقیقت دارد؟ راستی نمیدانم، آنقدر خبردار نیستم، ولیکن همین خیلی در برگوش ما مثل شما رسیده است که همین القاعده که است، گروه از آنها بله به خوارج مثال داده شده است. این هم هست. همین مثل شما باره بگیم که معلومات داریم درباره این گروه ها، اونقدر داخلش بگی نیستیم. ولیکن اگر علما هر چی گفته باشن، سخن جانب علماست، چون علما سخن نمیگن مگر به حق، سخن نمیگن مگر درستش را میگویند. در همین حالت ها نباید انسان از هر گروه، از هر رویه و از هر چیزی پیروی کرد، بلکه از علما پیروی کرد. اگر علما گفته باشن، در هر چیزی گفته باشن، انما یخشى الله من عباده العلماء، و درسته که از بندگان الله از علما هستند که از الله میترسند. پس علما سخن نمیگن مگر به حق. برای همین در هر مسائلی که علما سخن کردند، ان شاء الله که امید دارم که راه درست رو بیان کرده باشند. و جزاکم الله خیرا. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.
از کتاب گرفتم. ایلال باشد جای صورت اکشاین سکرین رو میکنم شرح میده حضرت با علیکم السلام و رحمت الله و برکاته برادر. استاد سوال داشتم همین در سر مقصد منزل رفته خورو میگیم مثلا آیات خواندن درست است مثلا به هیچ بدعتی داخل نمیشه و نه مثلا هیچ نه پسی آیات قرآن میخونیم مثلا دعا میکنیم. بارک الله فیک برادر گرامی. بدون که برادر گرامی که دین این توقیفی است. توقیفی یعنی چیز؟ دین با کتاب الله و سنت سرور جهان برای ما ثابت شده است و این را صحابگان کرام برای ما آورده رسوندند. خدا خیر دهد. پس مدام که دین با کتاب الله و سنت پیامبر ثابت باشد، پس ما برمیگردیم به کتاب الله و سنت پیامبر. آیا این رو در کتاب الله پیدا نمی‌کنیم؟ نمی‌کنیم. دعا خوندن در سر قبرها، تلاوت کردن در سر قبرها. برمیگردیم به سنت پیامبر صلی الله علیه و آله. آیا این رو پیدا می‌کنیم؟ می‌بینیم که در سنت پیامبر این نیست. اگر این خیر بود نیکی بود حتما پیامبر برای ما می‌رسونید. چون ما عقیده داریم که هیچ خیری نیست مگر اینکه الله توسط پیامبر اون رو به ما رسانید. پس اگر این خیر نبود حتما رسول الله اصلا برای ما وصیت میکرد که این کار انجام بدهید. چون رسول الله رحمت برای عالمیان بود و او مهربان ترین شخصیت ها بود. اگر این خوب میبود این کار نیکو بود، چون یک بعضی از مردم میگن خیلی خوب است که خیلی گفته برای خود بعضی از دلایل های نادرست رو میارن. پس اگر خوب میبود حتما پیامبر برای ما میگفت. همین سخن بس است. پس مردمی که نگفته است، پس این برای ما دلیل حجت نیست، پس این برای ما درست نیست کردن این. میگردیم بر سرزمان صحابگان کرام بعد وفات پیامبر صلی الله علیه و آله. آیا صحابگان کرام کسی از اونها رفتن در گل قبر و تلاوت قرآن کردن؟ آنها عالم ترین این امت هستند. نکردن این کار، کسی از اونها نکرد. پس چیزی که در زمان آنها دین نبود، در زمان ما دین شده نمیتواند. همین خیلی نیست؟ چرا میشه که چیزی که در زمان آنها دین نبود، امروز میاد برای ما دین میشود؟ نه این بدعت میشود. چون پیامبر گفتن من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد. اگر هر کسی در دین خود پیدا کنه و آوری که او رو ما نگفته نکردن پس به مردود از قضا نمیشود. همین گونه نیست؟ بارک الله فیک. مدارات که مسئول جواب گرفته باشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بله برادر. شور همین مردم خودمون همه کارا میکنن برای هم گفتم همین درست باشه درست نباشه یعنی که درست نبوده. بله درست نیست. جزاک الله خیر و رحمت الله. و یک اخی الله خیر دهد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله. من راستی دکمن میکنم در امین مهاجرت حق رو میگم که از امین سومی که من میتیم 200 یا 300 روبل میموند. 200 یا 300 روبل است که پی کدوی است روبل میشه حرف پی است میموند. آگاه میکنم اما آدم را مونده اما سوم حلال میشه. امان آدم را مانده اما آدم سومی همه آدم مانده میگه حلال میشه. استاد در این صورت که من آگاه میکنم آدم را التماس جواب میگردونده که میخوانم مشکل بسیار فهمید مقصدش یعنی که برادر مردم ها چی میکنه دکمین میکنه از همین دکمین یک مقدار پول میگیرد خیلی مردم ها کمک نه حق کارش میگیرد این حلال است برادر نیست. مادامی که تو به مردم میگی خیلی حق کاری معنی قدر پول میگیریم برایشون دکمین میکنم مادامی که به این راضی هستن پس اشکال ندارد. کسی روز نیست خیره از پای زندگی شود یا کس گره میکوبد. کسی که روزی است که میخواد که با تو دکمین کنه و تو یک مقدار پولی وای رو میگیری و در حالی که وای میدونه که میخواد پول میگیری پس این نوچ جون چال بارداری حلال است برات. استاد درسای ابو عبیدالله متوکل و عبدالظاهر دایی و محمد شری محمد معروف راسخ را گوش کنید توصیه میدهید. راستی نمیدونم درباره این شخصیت و قدر معلومات ندارم. نه که عبدالظاهر دایی اونقدر معلومات پوره ندارم ولی که میدونم که عبدالظاهر دایی در همین منهج در همین راه سنت دعوت دارد. از بعضی از برادرها خبر فهمیدیم از برادرها گوش میکنن همین شخصیت رو دعوت مبارک و خوب دارد میگوید در باب توحید درس‌ها دارد چیزا دارد. الله خیر بود درس بهتون رسانیم. الله موفقیت میدهد و خیرتون دهد. درس دیگر ان شاء الله که باز اگر زنده و سلامت باشیم از سیرت پیامبر صلی الله علیه و آله در بیان هجرت گفتیم در هجرت میشه ان شاء الله از سیرت پیامبر صلی الله علیه و آله بیان هجرت پیامبر صلی الله علیه و آله که چگونه هجرت کردن و این مسئله رو اگر که